دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. امروز موعد نذر هر ساله خانم جونه. البته این نذر آقا جون خدا بیامرز بود و خانم جون بعد از مرگش هر سال اداش میکنه. هر سال روز عاشورا چند تا دیگه بزرگ نذری بار میذاره و کل محله رو نهار میده. جلوی آینه وایسادم و رو سری سیاه کوچیکم و روی سرم انداختم و گره محکمی زیر گلوم زدم. چادر رنگی نوعی که ماه پیش عمه طلعت واسم دوخته بود رو با احتیاط از تو صندوقچه یه گوشه اتاق بیرون کشیدم و رو سرم انداختم. گلای سرخابی رنگش با گونه‌های سرخم هم خونی جالبی داشت. تهران بهار 1348. تهمینه بجام دیگه دختر، همه منتظرن. با صدای مادرم چادرم و زیر بغلم زدم و دویدم سمت حیاط. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. تو حیاط بزرگ خونه خانجونم کیپ تا کیپ آدم وایساده بود و چنان هیاهویی به پا بود که صدا به صدا نمیرسید. عصر خوش خورش قیمه‌ای که از صبح کله سحر بار گذاشته بودن کل محله رو پر کرده بود. با چشم دنبال دخترا گشتم که سینی به دست دم در وایساده بودن. ذوق زده پاتون کردم سمتشون. به به تأمین خانوم، چه نوع نوار کردی؟ چیه؟ خبریه؟ نگاهم به مادرم بود که از سر دیگ سینی به دست میومد سمتمون و گوشم به حرفای مینا. آره بابا، مگه نمیدونستی امروز همایون خانش داره میاد؟ شرم زده لبمو به دندون گرفتم و با چشم مادرم اشاره کردم تا شاید منیژه کمی شرم کنه. دخترا سود اینا رو پخش کنید و برگردید، نبینم تو کوچه پس کوچه ها هر و کر را بندازید. گناهه، خوبیت نداره. چشم زنده، خیال تخت، من خودم حواسم بهشون هست. مادرم چپ چپ نگاهی حواله مینا کرد که خودش سردسته تمام شیطنتامون بود. دل تو دلم نبود نسی‌ها رو تو محل پخش کنیم و برگردیم خونه. ماها چشم انتظار امروز نشسته بودم و حالا قرار بود همایون بیاد مرخصی. آخرین ظرف نذری رو که دست همسایه دادم، سینی رو زدم زیر بغلم و دویدم سمت خونه. وقتی رسیدم تو حیاط که تمام دیگای نذری خالی شده بودن و خانم جون یه سفره بزرگ از این سر حیاط تا اون سر حیاط پهن کرده بود واسه مهموناش. خانم جون نمیخوای صبر کنی همایونم برسه؟ الان است که بچم پیداش بشه ها. همایون تک به سر عمه طلعتم و نور چشمی خانم جون بود و از وقتی چپ و راستم و شناختم فهمیدم ناپمو با اسمش برداشتن. خانم جون همونجور که بالای سفره میشست با دست به هم اشاره کرد. شماها شروع کنید، سرد میشه. همایونم کم کم پیداش میشه. تهمین مادر، برو اون دبه ترشی رو از زیر زمین حیاط پشتی بیار قربون دستت. چشمی گفتم و پاتون کردم سمت حیاط پشتی. از وقتی که یادم میاد کل فامیل پدریم با هم توی این حیاط زندگی میکردیم. مادرم میگه وصیت آقا جون بوده که بچه‌هاش از هم فاصله نگیرن و خانم جونم به شدت روی وصیت آقا جون تعصب داره. از جلوی ساختمون خونه عمومم چهر گذشتم و رسیدم به قدیمی ترین خونه‌ای که مال خانم جون بود و هنوز پام به اولین پله زیر زمینش نرسیده بود که با صدای کسی از لابلای درخت‌ها قلبم از حرکت وایساد. تهمینه نرسیده برگشتم سمتش. لباس خدمت تنش بود و نسبت به چند ماه پیش حسابی لاغر شده بود. سعی کردم سنگین باشم و به قول مادرم نیشم زود شل نشه. همایون همون جور که سر زده بود بهم از لابلای درخت‌ها اومد بیرون و تو فاصله قدمیم وایساد و کلاهش رو از رو سرش برداشت و به نشونه احترام نظامی پاشو روی زمین کوبید که باعث شد از ترس بپرم بالا. چقدر بهت میاد تهمینه؟ مادرم بهت گفته خودم پارچه‌شو واسط از تبریز گرفتم. ترسیده و خجل دور و برم و نگاه کردم. منو خداگاه چادرمو جلوتر کشیدم. کی برگشتی؟ لبخند شیرینی زد و خم شد تا صورتشو به صورتم نزدیک کنه. اما من خجلتر از قبل یه قدم عقب رفتم. چند دقیقه‌ای میشه که اومدم. خواستم اول تو رو ببینم. وا، یعنی اومدی لای درخت قایم شدی؟ عمه طلعت بیچاره چشم برات نشسته. خانم جونم منتظرته. خنده شرمگینی روی لباش نقش بست و دستی به سر تراشیده شدهش کشید. خانم جون خبر داره که اومدم. خودم بهش گفتم میخوام اول تو رو ببینم. وقتی یاد این افتادم که خانم جون منو با نقش فرستاده پی دبه ترشی، از خجالت عرق نشست روی تنم و دست با چرا افتادم سمت زیر زمین که همایون باسمو از روی چادر چنگ زد. تهمینه، من این همه صبر کردم تا تنها گیرت بیارم که یه چیزی ازت بپرسم. تو رو خدا وایسا.
نگران روی پله وایسادم و زل زدم به صورتش. دیگه خدمتم داره تموم میشه. مادرم میگه بعد از محرم و سفر میخواست سوروسات عروسیمونو بپا کنه. ولی تهمینه. تا از تو مطمئن نباشم نمیتونم قبول کنم. تو رو خدا یه کلوم بگو که تو هم دلت با منه تا دلم قرص بشه. من دختر خجالتی و بی سر و زبونی نبودم. ولی در مقابل همایون انگاری که ضعف داشتم و دست و دلم حسابی واسش میلرزید. نفس عمیقی کشیدم و نگاهمو از چشمای منتظرش دزدیدم. وقتی سکوتمو دید ادامه داد. تهمینه. من به عشق اعتقاد دارم. دلم نمیخواد فقط به اجبار خانواده ها بشیزنم. دلم میخواد از ته دلت منو بخوای. دلم واسه معصومیت کلامش آب شد. میخواستمش و نمیدونستم چه جوری بگم که به قول مادرم از شأن دخترونگیم کم نشه. منو من کنا سرمو زیر انداختم. راستش پسرمه. من نمیدونم چه جوری بگم. هنوز حرف از دهنم خارج نشده بود که با صدای جیغ داد و همه جمعیت حرفم نصف نیمه موند و ترسیده نگاش کردم. دست با چش و دورمو جلو کشیدم و دویدم سمت صدا و همایون ترسیده برگشت لای درختا. صدای جیغ ممتد عروس عمه زبیده بود که کل حیاطو پر کرده بود و من نگران بچه‌ای تو شکمش بودم که به گفته مادرم حالا وقت داشت واسه اومدن. وقتی از جلوی ساختمون خونه عموم رد می‌شدم، سنگینی نگاه کسی رو از پشت پنجره حس کردم. اما تا برگشتم سمت پنجره، پرده رو انداخت و نذاشت ببینمش. اما خب فهمیدن این که کی تموم مدت داشته زاخسیه من و همایونو چوب می‌زده، همچین کار سختی هم نبود. نسرین دختر عمو منوچهر تنها کسی بود که از صبح تو جمع حضور نداشت و به قول مینا نیومدنش همچین بی‌ربط به حرف و حدیثای عروسی من و همایون نبود. مینا معتقد بود نسرین به همایون نظر داره و همین باعث شده چشم دیدن منو نداشته باشه. با اینکه ترس بدی افتاده بود به جونم که حالا نسرین با دیدن من و همایون دم زیر زمین میتونه 1000 جور حرف و حدیث واسمون در بیاره، ولی اون لحظه بیشتر نگران صدای محبوبه عروس عمه زبیده بودم. بعد از 2 سال دوا درمون خدا لطف کرده بود و این بچه رو بخشیده بود بهشون و حالا ظلم بود که بعد از 9 ماه انتظار چند هفته مونده به دنیا آمدنش اتفاق بدی بیفته. وقتی رسیدم به حیاط اصلی و چشمم افتاد به سفره‌ای که نصف بیشتر بشقاباش پخش زمین شده بودن و اهالی خونه‌ای که ترسیده این طرف و اون طرف می‌دویدن، بند دلم پاره شد. با چشم دنبال مادرم گشتم و وقتی دیدم اکثر زنای خونه پشت در اتاق تحمین اینا وایسادن، دویدم سمتش. مینا، چی شده؟ چرا جیغ میزنه؟ مینا همونجور که گریه میکرد چنگی به گونه‌اش زد. دردش گرفته. الهی بمیرم واسه داداشم. اگه چیزیش بشه محمد دیق میکنه. گره رو سریمو شلتر کردم تا راه نفس کشیدنم باز شه و بتونم یه فکری بکنم. صدای داد و حوار مادرم از تو اتاق میومد که یه بند از عمه و بقیه آب داغ و دستمال نخی تمیز میخواست. بچه که نبودم. 17 سالم بود و میتونستم یه گوشه کارو بگیرم. این دفعه که دیگه قرار نبود مادرم بچه‌ای در همسایه رو به دنیا بیاره که بی خیال وایسم یه گوشه و کاری نکنم. محمد این داداشام بود و محبوب این خواهر نداشتم. جمعیت رو پس زدم و پا تند کردم سمت در نیمه باز اتاق که عمه زبیده توی آستونه در نشسته بود و گریه زاری میکرد. عمه جون، پاشو قربونت برم. اینجا بشینی گریه کنی محبوب بیشتر حل میکنه. عمه که گیج و منگ نگام کرد، زنم و اختر اخماشو در هم کرد. وا، تهمینه. تو رو چه به این غلطا؟ برو بیرون، خوبیت نداره دختر عزب بیاد بالا سر زن زاو. عمه طلعت سر به زنگا به دادم رسید. چی کارش داری اختر؟ بذار بمونه. بعد از گلبانو کی بهتر از تهمینه؟ هنوز نگاهم به زنم و اختر بود که عمه طلعت دستشو گرفت و از اتاق بیرون برد. تهمینه مادر، دست به جنبون. بیچاره از دست رفت. اون دستمالا رو بذار لای دندوناش. ترسیده نگاهی به مادرم انداختم که پایین پای محبوبه نشسته بود و تمام صورتش خیس عرق بود. محبوبه یه بند جیغ میزد و مادرم سعی میکرد آرومش کنه. دستمال نخی چارلا شده رو توی دهنش چپوندم و کنارش نشستم. محبوبه نوه عموی خانم جون بود و 4-5 سالی میشد که شده بود عروس عمه زبیده. خوب که فکر میکردم تمام دختر و پسرای این خونه یه جورایی با فامیل وصلت کرده بودن و اصلا انگار قانون نانوشته خانجون بود که کسی با غریبه وصلت نکنه. با صدای جیغ ممتد محبوبه از فکر و خیال بیرون اومدم و چشم دوختم به دستای خونالود مادرم که نوزاد برهنه‌ای رو سر و ته گرفته بود و با کف دستش به پشت نوزاد ضربه میزد. چشمم که به صورت کبود شده بچه افتاد، یاد داداش محمد افتادم. یاد این که چقدر واسه اومدن این بچه ذوق داشت و
حالا اگه بلایی سرش میومد دیوونه میشد. پیشونی مادرم خیس عرق بود و زیر لب دعا میخوند. محبوبه از درد بیهوش شده بود و من دیگه اختیار اشکام دست خودم نبود. نمیدونم چقدر طول کشید. ولی وقتی صدای گریه ضعیف نوزاد تو اتاق پیچید، مادرم همونجور که گریه میکرد لای قنداق پیچوندش و سپردش دست من. مادرم میگفت من فقط مادر بچه‌های خودم نیستم. من مادر تمام بچه‌هاییم که به دنیا آوردم و لخت بغلشون کردم. راست میگفت. وقتی لحظه تولد بچه‌ای رو میبینی، انگار که خودت مادر شدی. دختر بچه تو پلماپلی که مادرم سپرده بود دستم و به خودم فشار دادم و عطر تنشو تو ریه‌هام کشیدم. و صدای گریه‌هاش که تمومی نداشت، ترسی که چند لحظه قبل خیمه زده بود رو وجودم رو از بین میبرد. ای تهمینه، حواست کجاست مادر؟ بذارش رو سینه محبوبه، بیچاره تلف شد از بس گریه کرد. دستپاچه بچه رو تو بغل محبوبه که چشماش نیمه باز بود گذاشتم و سعی کردم یادم بیاد اینجور وقتا مادرم چی یاد زنای شیرده میداد تا مبادا خطایی ازم سر بزنه و مادرم صداش در بیاد. با تمام دلنگرونی که داشتم بچه رو زیر سینه مادرش گذاشتم و با دست راه دماغش رو باز کردم تا مبادا راه نفس کشیدنش گرفته بشه. مادرم همونجور که بساط کارش رو جمع میکرد نیم نگاهی بهم انداخت و لبخند رضایت که نشست رو لباش مطمئن شدم کارم و بی عیب و نقص انجام دادم. آخه از وقتی یادم میومد مادرم روی تک تک کارهای من حساس بود و همیشه سخت میگرفت بهمو و به قول خودش میخواست دخترش بی عیب و همه چی تموم باشه. مادرم برخلاف تمام زنای این خونه جفت پاهاشو کرده بود توی کفش تا منو بفرسته دانشگاه تا واسه خودم کسی بشم و همیشه سر این موضوع با خانم جون کلکل داشت. واسه همینم مادرم مخالف وسط من و همایون بود. همیشه میگفت دوست ندارم این من بشی عروس این خانواده و نتونی تا آخر عمرت نفس بکشی. اما خب دل که این حرفا سرش نمیشه. من از وقتی یادم میاد عاشق و دلباخته همایون بودم و هر وقت مادرم میگفت نمیذارم این وسط سر بگیره اشکام یکی پس از دیگری روی گونم میریخت. اما دلم خوش بود به زور آقام و خانم جون که همیشه خدا به زور مادرم میچربید و حرف آخر میشد حرف اونا. هیچ وقت دلیل این حرف مادرم رو درک نکردم. من حتی یه بارم ندیده بودم اما هم خانم جون بهش بی احترامی کنه. یا آقام کمتر از گل بهش بگه و بخواد بهش بی احترامی کنه. نمیفهمیدم مادرم چرا میگه نتونستم تو این خونه نفس بکشم. خانم جون زن مستبدی بود، از اونایی که حرف خودشونه و اجازه نمیداد کسی جز خودش واسه بچه‌هاش و نوه‌هاش تصمیم گیری کنه. ولی خب این که عیب حساب نمیشد. من تو این 17 سال عمری که از خدا گرفته بودم یه بار نشد ببینم یکی از اهالی این خونه از زندگیش ناراضی باشه. البته به جز زنم و عفت که کوچیکترین عروس این خونه بود و دلش نمیخواست این باقی بچه‌های خانم جون تو این خونه زندگی کنه. اما وقتی عمو مسعود به دستور خانم جون شروع کرد به ساختن خونش یه گوشه از اون حیاط، زنم و عفت چنان جنگ و جدالی را انداخت که بیا و ببین. ولی بعد از ماها وقتی دید مرغ خانم جون یه پا که چه عرض کنه اصلاً پا نداره، از خر شیطون اومد پایین و رضایت داد که تو همین خونه کنار ما زندگی کنه. به نظر من زنم و عفت داشت زیادی سخت میگرفت. مگه زندگی کردن کنار بقیه چه بدی داشت که بخوای به خاطر زندگی رو به کام خودت و بقیه تلخ کنی؟ البته الان دیگه سالها از اون روز میگذره و زنمو 2 تا شکم تو این خونه زاییده. اما من هر وقت یاد این موضوع میافتم مطمئن میشم که همیشه خانم جون حرف اول و آخر رو تو این خونه میزنه و شایدم دلیل نارضایتی مادرم همین باشه. با صدای عمه زبیده که ذوق زده و با جیغ جیغ قربون صدقه نوش میرفت بچه رو از سینه محبوبه جدا کردم و بغلش دادم. طولی نکشید که اتاق پر از مهمون شد و مادرم هم یه بند هرس میخورد که دور زا و بچه‌ش رو خلوت کنه. واسهشون خوب نیست. با صدای عصای خانم جون به خودم تکونی دادم و سعی کردم راهش رو باز کنم. با لبخند نگاهی بهم انداخت و ضربه‌ای زد روی شونم. تهمین خانم، بگو ببینم بچه چیه؟ دختر خانم جون. همونجور که سعی داشت با عصاش راهو باز کنه سری تکون داد. خوبه، بچه همه جورش خوبه. خانم جون که بالا سر محبوبه نشست همه از سر احترام ساکت شدن و من تنها دختر مجردی بودم که صدقه سری مادرم تو اتاق حضور داشت. خانم جون بچه رو از عمه زبیده گرفت و زیر گوشش دعا خوند. اونقدر تحت تاثیر جو احساسی قرار گرفته بودم که کم مونده بود اشکم دوباره سرازیر بشه. بچه سالمه؟ مادرم ذوق زده سر تکون داد. سالم، ماشاءالله بهش. عین پنجه آفتابه. خانم جون پیشونی بچه رو بوسید و پلاک طلای نسبتا سنگینی رو به سینه بچه سنجاق کرد. به خاطر این ماه عزیز اسمشو میذارم زینب
تا که زیر پرچم امام حسین زندگی خوبی داشته باشه. صدای صلوات جمعیت که تو اتاق پیچید، دلنگران چشم چرخوندم روی محبوبه که میدونستم دلش میخواد اگه بچهش دختر شد اسمشو بذاره شگوفه. و وقتی لبخند رو لبش رو دیدم فهمیدم هیچ کسی جز مادرم با این کارای خانم جون مشکلی نداره و اینو میشد از زخمای در همش فهمید. مهمونا که کم کم رفتن من و مادرمم از اتاق زدیم بیرون تا محمد بیا دیدن زنش و دخترش. مادرم اونقدر عصبی و تلخ بود که حتی با یه من اصلم نمیشد خوردش. چاپلوسانه اسبازش آویزون شدم و گفتم مادر اینجوری اخم نکن دیگه. دیدی که محبوبه خودش هم راضی بود. چپ چپ نگام کرد. عین روز روشنه که اون بدبختم ناراضیه ولی جرأت نداره دم بزنه. ترسیده گوشه سفره نشستم و بشقاب غذامو کشیدم جلو. عصر بود و همه مردا ناهارشونو خورده بودن و رفته بودن هیئت و مونده بودیم ماهایی که درگیر دنیا اومدن دختر محبوب و محمد بودیم. مینا گفت خاله جون همایون نیومد. یهو همه درگیر محبوب و دخترش شدیم. یادمون رفت شازده پسرت قراره بیاد. عمه طلعت به بدن فربش تکونی داد و نیم نگاهی بهم انداخت و رو کرد به مینا. آره مادرش قربونش بره. اومد نهارش هم خورد و همراه بقیه این مردا رفتن هیئت. گفت شب میاد دستبوس خانم جون. حس کردم زیر نگاه سنگین عمه و بقیه لپام گل انداخته و صورتم از شدت حرارت داره آتیش میگیره. مادرم اخماشو بیشتر در هم کرد و سوغلمه‌ای به پهلوم زد. تهمینه یالا غذاتو بخور، شب خالت نسری داره، باید زودتر بریم کمکش. میدونستم مادرم بی خودی داره بهونه جور میکنه که امشب رو منو از خونه دور کنه. اما من هیچ جوره دلم نمیخواست با ما از خونه بیرون بذارم در حالی که نسرین دندون طمع تیز کرده بود واسه زندگی. زنم و اختر دیسه پلو رو به عمه طلعت تعارف کرد. چشمت روشن آبجی. میگم نسرین یه سینی از اون شیرینیای معروفش درست کنه تا شب که همایون اومد دهنشو شیرین کنه. عمه سرسری لبخندی زد و رو کرد به مادرم. گلبانو کجا میخوای ببریش؟ امشب خانم جون میخواد راجع به بچه‌ها حرف بزنه. مامان گلبانو همون جور که خونخونشو میخورد یه لیوان دوغ سر کشید و با گرمه‌های در هم شروع کرد به جمع کردن سفره. آبجی طلعت بزرگتری احترامت واجب، ولی خب خودت هم میدونی که من دلم با این وصلت نیست و خوش ندارم دستی دخترمو سیاه بخت کنم. عمه که معلوم بود حسابی به تیریج قباش برخورده ناراحت لب ورچید. دست درد نکنه زن داداش. از کی تا حالا عروس من شدن سیاه بخت شدنه. به همین برکت سفره قسم من اگه تهمینه رو بیشتر از منیژه و منصوره خودم نخوام کمتر نمیخوام. خدا رو خوش نمیاد بعد از این همه نون و نمک همو خوردن بخوای نشون کرده یکی دونمو ازش دریغ کنی. با بغض عمه بغض نشست گلو. ولی مامان گلبانو سفت و سخت‌تر از این حرفا بود و بیزین نبود که با این بادا بلرزه. همون جور که 4 تا پیش دستی میذاشت توی سینی از جاش بلند شد. آبجی طلعت بالا بری پایین بیای من دلم با این وسط صاف نمیشه. تهمینه یالا پاشو یه تکونی به خودت بده دختر. دست باشه 2 تا بشقاب گرفتم دستم و پشت سر مادرم زیر نگاه غمزده عمه طلعت راهی خونه خودمون شدم. من عاشق تک تک آدمای این خونه بودم. حتی زنم و اختر و دخترش که به خونم تشنه بودن و هیچ جوره تو کتم نمیرفت که چرا و چجوری من با عروس عمه شدن سیاه بخت میشم. من عاشق جفت عمه هام بودم. حتی عمه زبیده با تمام تلخ زبونیاش. گاهی حس میکردم زندگی به دور از فامیل غیر ممکنه. مگه از رو نعش من رد بشین که بتونی یکی دونه دخترمو عین خودم بدبخت کنید. مامان گلبانو همون جور که با هرس بشقابا رو میسابید زیر لب غرغر میکرد. کنارش وایسادم و سعی کردم ظرفا رو کمکش آب بکشم. مامان آخه چرا اینجوری میگی؟ من از خودم با کسی وصلت کنم که تو این خونه پیش شما بمونم. بعدشم کی بهتر است به سر عمه طلعت که عین کف دست میشناسیمش. مامان گلبانو نگاه چپ چپی بهم انداخت. تو چی میفهمی آخه بچه؟ تو رو هوای عشق و عاشقی برداشته، حرف حساب تو کلت نمیره. خوشت میاد عین من بشی یا بقیه عروسای این خونه که یه لنگ پا وایسی تا خانم بزرگ واسه اسم بچه تا شوهر دادنش تصمیم بگیره. یکم عقل تو به کار بنداز تهمینه. سایه آقام که افتاد روی دیوار نگاه مامان گلبانو رنگ ترس به خودش گرفت. ولی خیلی مصنوعی سعی کرد خودش عادی نشون بده. زن خجالت نمیکشی از این حرفا؟ خانم جون بیچاره چه بدی در حقت کرده که این اراجیفو پشت سرش میگی؟ بعد تموم عمرمون یه بزرگتر بالا سرمون باشه که حالا خون والا خون نشیم. اینقدر نمک نشناس نباش.
مامان گلبانو هرسی بشقاب ملامین توی دستشو توی ظرفشویی انداخت و با همون دستای خیسش چنگی به پیراهن آقام زد. آره، من نمک نشستم چون نمیخوام یه دونه دخترمو به خاطر حرف مادرت بدبخت کنم. اولین بار بود میدیدم که مادرم و آقام اینجوری توی هم وایسادن و سر همدیگه داد و هوار میکشن و الفاظ نادرستی استفاده میکنن. آقام عصبی دستی به ریش پرپشتش کشید. لا اله الا الله. زن، صداتو بیار پایین. خوبیت نداره صداتو عالم و آدم بشنون. آخه از همایون بهتر کیو داریم؟ به خدا کل این شهر حاضرن دختراشونو 2 دستی تقدیم همایون کنن تا همایون بشه دامادشون. اون وقت تو تاقچه بالا میذاری واسش. همین داداش منوچهرمو ببین، حاضر همه چیشو بده تا نسرین بشه عروس آبجیم. اون وقت حالا که خدا نگامون کرده پسرش دل پی دختر ما گیر کرده، تو ناز و نوس میای واسشون. من نمیگم همایون بده یا آبجی زن بدیه. من میگم نمیخوام آینده یه بچه‌مو مادر تعیین کنه. زندگی تهمینه اسم نوه زبیده نیست که مادرت راحت انتخابش کنه و کسی جرئت نکنه حرفی بزنه. من اگه 30 ساله که حرفی نزدم چون تا الان بحث زندگی پسرام بوده. چون وقتی خانم جونت واسه پسرام زن انتخاب میکرد نگران نبودم که آیندهشون خراب بشه. چون اونا مردن. اما این دختره. کل زندگیش عوض میشه. بیا مردونگی کن، نذار بدبخت بشه. آقا عصبی انگشت اشاره‌شو تو هوا تکون داد. من اگه سرم بره قولم نمیره گلبانو. من قول دادم دخترم بشه عروس آبجی طلعت. تو هم اگه میخوای احترامت حفظ بشه بیشتر از این سنگ ننداز جلوی پای اینا. شاید اگر اون روز عشق همایون توی دلم نبود حرفای مادرمو درک میکردم و شده حتی یه ذره هم ترس میافتاد به جونم از حرفاش. اما عشق این چیزا سرش نمیشه. یه جوری چشم آدمو کورت گوششو کر میکنه که انگار از روز ازل هیچی نمیدیده و نمیشنیده. آقام که با توپ پر از خونه رفت، مادرم گوشه مطبخ زانوی غم بغل گرفت. با اینکه دلم واسش میسوخت، اما یه گوشه از ذهنم درگیر این بود که چرا نمیخواد من زن همایون بشم و همین عشق به همایون باعث میشد گردی از دلخوری بشینه رو دلم. هوا کاملا تاریک شده بود و هنوز خبری از آقام نشده بود که سکوت خونه با ضربه‌های پی در پی در شکسته شد. مادرم هنوز گوشه مطبخ نشسته بود و گریه میکرد و من از شدت فشار روحی سرم عین سنگین شده بود. بی حال و کرخ راه افتادم سمت در و با دیدن منیژه پشت در لبخند ملیحی زدم. تهمینه، خانم جون خبر داده بری خونش. همه اونجا جمعن. صندلی هم با خودت بیار. سری تکون دادم و برگشتم کنار مادرم. مامان گلبانو، تو رو خدا بس گریه کردن. پاشو همه خونه خانم جون منتظرن. بی تفاوت نگام کرد. دلت باهاشه؟ آره. هر چقدر من خودمو بکشم وقتی تو دلت با همایون باشه آب در هابن کوبیدنه. بغضمو به زور قورت دادم. بچه دارم و از روی کابینت چنگ زدم و دویدم سمت حیاط. منیژه تا چشمش بهم افتاد گل از گلش شکفت. وای اومدی تهمینه؟ امید نداشتم صندلی بذاره بیای. بدو بریم که داداشم زیر درخت گیلاس منتظرته. حیاط کاملا تاریک و خلوت بود و دیگای نصری که گوشه حیاط کنار شیر آب دمر افتاده بودن نشون میداد خیلی وقت نیست که اهالی خونه بساط نصری پس اونا جمع جور کردن. پشت سر منیژه ساختمون خونه خانم جونو دور زدم تا برسم به درخت گیلاسی که تمام خاطرات بچگیم اونجا رقم خورده بود. اونهاش ببینش اونجا زیر درخت منتظرته. حرفاتونو بزنید و بیاد که خانم جون چشم راهه. من فعلا میرم. توی چشم هم زدن منیژه رفت و نذاش اعتراضی بکنم. نگاهم به چشمای عسلی رنگ همایون بود که تو تاریکی شب زیر نور مهتاب میدرخشید و آدمو به وحشت می آورد. ازت ممنونم که اومدی تهمینه. به خدا مادرم که حرفای صندلی رو بهم گفت دنیا رو سرم خراب شد. گفتم اگه تو هم منو نخوای میذارم میرم واسه همیشه. همونجور که نگاهش به چشمای خجلم بود دسته گلی که از شکوفایی گیلاس درست کرده بود و جلوی صورتم گرفت و عطرش مشاممو پر کرد. تهمینه، خواستم قبل از اینکه خانم جون حرفی بزنه نظر تو بدونم. تو رو خدا فقط بهم بگو تو هم دلت با منه؟ خجالت زده سرمو با این انداختم. چه فرقی میکنه من نظرم چیه پسرمه وقتی مادرم اینقدر مخالفه. انگشتشو آروم زیر چونم گذاشت و سرمو بلند کرد و مهربون نگام کرد. تهمینه، این بغض صداتو نم چشماتو بزنم پای این که خاطرمو میخوای. بی حرف سرمو زیر انداختم و سکوت کردم. همایون سرخوشانه قهقهه‌ای زد و شاخه ظریفی از شکوفه‌های گیلاس توی دستم و لای موهام نشوند. تهمینه،
به خدا قسم قول میدم خوشبخت‌ترین دختر فامیل بشی. صبر کن، یه کاری میکنم که زندایی از حرفاش پشیمون بشه. سوختده نگاش میکردم که بی هوا بهم نزدیک شد و در کسری از ثانیه دستاشو دورم حلقه کرد و گرمی لباش نشست روی گونم. ترسیده جیغ کوتاهی کشیدم و همایون از ترس رسوا شدن دستشو رو دهنم گذاشت. دختر، چه خبره؟ کل محله خبر شدن. هنوز گیج و من تو بغل همایون بودم که با صدای جیغ جیغ زنم و اختر و پشت بندش باقی اهالی خونه به خودم اومدم. نفهمیدم با صدای جیغ من همه خبر شدن. یکی ساخسیامونو چوب میزده و سر به زنگو همه رو خبر کرده. ولی اون لحظه دلم میخواست زمین دهم وا کنه و برم توش. اما منوچه چراغ نفتی توی دستشو بالا گرفت. خوبه بالا. داداش، کلاتو بذار بالاتر، زنت از اون ور تاقچه بالا میذاره، دخترت از این ور تو بغلشه. الله اکبر. از ترس زبونم بند اومده بود و نگران آقام بودم که تو تاریکی وسط جمعیت وایساده بود. خانم جون عصبی اساشو زمین کوبید. بس دیگه، همه برید خونه هاتون. شما دوتا هم بیاید دنبال من. همه پش کنون راهی خونه هاشون شدن و من موندم و همایونی که از خجالت صورتش چسبیده بود به یقه پیرهنش و آقام که از شدت عصبانیت منتظر یه اشاره بود واسه ترکیدن. آقام که خیز برداشت سمتم ترسیده پناه بردم به خانم جون. خانم جون ته عصاشو سمت آقام نشونه گرفت و داد زد: منصور، دستتو میشکنم اگه روزم بلند بشه. برو عقب ببینم. حالا انگار قرآن خدا غلط شده. خانم جون، میخواستی چی بشه دیگه؟ جلو دوست و دشمن سکه یه پول شدن. منصور آقامو خوب میفهمیدم. با همون منوچهر و سن و بچهش بود و یه جورایی بهش حق میدادم و دلم واسش میسوخت. دوست و دشمن دیگه کیه منصور؟ منصورت خواهر و برادراتن. جمع کنین مسخره بازی‌ها رو. بیا بریم بشینیم 4 کلم حرف حساب بزنیم. تکلیف آینده این دوتا جوون رو روشن کنیم. خانم جون دستمو گرفت و کشون سمت خونه خودش و آقام و همایونم بلجبار پشت سرمون راهی شدن. خانم جون روی تک صندلی مهمون خونه نشست و من از ترس آقام کنار پاش روی زمین زانو زدم. همایون، یالا برو پدر و مادرتو خبر کن بیان. امشب باید تاریخ عروسی شما دوتا رو تعیین کنی. ترسیده و مصدوم نگاش کردم. اما خانم جون، مادرم رضا نمیده. دستای استخونی و چروکش رو روی دستم گذاشت و لبخند شیرین میزد. با دسته گلی که امشب به آب دادیم باید رضا بده. همزمان با عرق سردی که نشست روی تنم ته دلم قند آب شد از حرفش. من خواهان همایون بودم، حتی به قیمت آبرون. طولی نکشید که همه طلعت و شوهرش سوفته به جمعمون اضافه شدن و جای خالی مادرم عجیب تو ذوق میزد و احدی به روی خودش نمی آورد. حتی منی که دخترش بودم و جونم به جونش بند بود. خب طلعت، دختر و پسر وقتی خاطر همو بخوان میشن آتیش و پنبه. خوبیت نداره همینجوری کنار هم باشن. هر چه زودتر رسمیش کنیم بهتره. یه وقت خدای نکرده چیزی نشه که پس فردا واسه ما بزرگتر و پشیمونی بار بیاد. اما همونجور که از نگرانی دستاشو تو هم پیش میداد، اول نگاهی به شوهرش و بعدم خجل نگاهی به آقام کرد. هرچی شما صلاح بدونید خانم جون. من که از خدامه هر چه زودتر تهمین جون بشه عروسم. اون شب خانم جون تصمیم گرفت 3 ربیع الاول جشن عروسی من و همایون به پا بشه و من از ذوق رسیدن به عشق بچگیم تو پوست خودم نمی گنجیدم و از ترس روبرو شدن با مادرم و خشم پنهان آقام دست تنها بودن محبوبه رو بهونه کردم و شب و پناه بردم به خونه عمه زبیده. مینا خبر عروسی رو که شنید افتاده انگشتش رو گاز گرفت. وای باورم نمیشه بالاخره قراره پوزه این نسرین افریته رو به خاک بمالی. وای خدا، چی شو صندایی رسادت؟ همونجور که گهواره چوبی زینبو که محبوبه در خفا شکوفه صداش میزد تکون میدادم لبامو به دندون گرفتم. خانم جون میگه واسه خاطر رسوایی امشب مجبور رضا بده. مینا که 2 سالی از من بزرگتر بود و نشون کرده به سرموش بود ابروهاشو با شیطنت بالا انداخت. ببین تو رو خدا، میگن عدو شود سبب خیر اگه خدا خواهد همینه ها. این دختره چنان جیغ و داد را انداخت تا تو رو بدنام کنه، ولی خب سبب خیر شد. من اون موقع ها اونقدر عاشق بودم که خیال میکردم واقعا عدو سبب خیر شده و یه جورایی خودمو شکر میکردم واسه این اتفاق و حتی 1% به مغزم خطور نمیکرد که تمام این اتفاقا پاسر دستچین شده ی خانم جون باشه واسه رسیدن به مراد دلش. همایون عزیز دردونه خانم جون بود و آقام هم نور چشماش و من ساده نمیدونستم این کاره خانم جون واسه خاطر منفعت خودش و ارث و میراثشه، نه واسه دل و زندگی و خوشبختی من. و مادرم تنها کسی بود
که تمام این چیزا رو عین روز روشن میدید. اما گوش من به حرفاش بدهکار نبود. روزها عین برق و باد از پی هم میگذشتن و حال روحی مادرم چندان تعریفی نداشت. میدونستم تمام درده شکستن تو جدال با خانم جونه و کاری ازم بر نمیومد جز پا گذاشتن روی خواسته دلم. واسه خوش کردن دلش سفت و سخت به درس و مدرسه میرسیدم و به خودم قول میدادم که لااقل راهی دانشگاه بشم و مادرمو به آرزوش برسونم. عصرها بعد از مدرسه گوشه اتاق میشستم و ملحفه های جهیزیم رو گلدوزی میکردم و گهگداری که نگاه مادرم بهم میافتاد آه عمیقی میکشید و سر تأسفی تکون میداد. گاهی که میدیدم عمه زبیده چجوری با ذوق دنبال خرید جهیزیه میناست، دلم از کم لطفی مادرم میگرفت که حتی یه آفتابه هم واسم نگرفته بود. و هرچی بود آقام به کمک برادرم جمیل عصر توی پستی خونه تلمبار میکرد. یادم اواسط ماه سفر بود و من سعی میکردم خودمو به مادرم نزدیک کنم و نذارم زندگیم با کینه و دلخوری شروع شه. عین تمام این یک ماه که کنج اتاقش گز میکرد و لب از لبانه میکرد توی رخت خوابش نشسته بود و لحافشو تا خرخره بالا کشیده بود. خودمو لوس کردم و خزیدم لای دستاش که زانوهاشو بغل گرفته بود. مامان گلبانو دق کردم به خدا، تا کی میخوای بشینی قصه بخوری؟ دماغشو با صدا کشید و انگشتشو فرو کرد لای موهای خرمایی. تو مادر نیستی. نمیدونی وقتی یکی دور دختر تو که سالهای سال به خدا التماس کردی واسه اومدنش میخوام بفرستن تو دهن شیر چه حالی با آدم دست میده. ترسیده و مظلوم نگاش کردم. مامان گلبانو آخه چرا دهن شیر؟ به خدا نه همه طلعت شیره نه همایون. ناامید نگاهش رو ازم گرفت و دوخت پنجره نیمه باز اتاق. من الان هرچی بگم تو سرت نمیره. تقصیر تو نیستا، تقصیر خودمه که نذاشتم متوجه بشی. یه تمام بدبختیامو به جون خریدم و دم نزدم تا تو عذاب نکشی. ولی خب همین کار شد بلای جونم و حال دیگه دخترم خاطرخواه شده و بمیرمم حاضر نیست کوتا بیاد. با صدایی گرفته لب زدم خدا نکنه مامان گلبانو این حرفا چیه میزنی؟ تو اگه راضی نباشی من حتی نفسم نمیکشم، چه برسه به وصلت با همایون. لبخند تلخی زد و همزمان قطره اشکی چکید روی گونش که 40 سال دیگه وقتی یه پام لب بومه و داغ عشق جوانی مونده سر دلت برگردی بگی تو باعث و بانی شدی. نه تهمین خانم، من حاضرم به جگر گوشم سخت بگذره ولی ناکامیشو از چشم من نبینه. شیطون نگاش کردم. پس باشو بیا لحافی که آقا داده واسم دوختن و مروارید بدوست، عین همونایی که واسه زن جمیل دوختی. با آوردن اسم جمیل انگار که داغ دل مادرم تازه شد و اخماشو در هم کرد. خانم جونت نمیتونست 4 روز بیشتر صبر کنه تا جوادم از جنوب بیاد. پسر کوچیکم نباید تو جشن یکی دونه خواهرش باشه. دست باچه از جام بلند شدم. آقا میگه خبر فرستاده واسش که زودتر بیاد. خیالتون تخت میرسه. اون روز مادرم یه دونه نوح گذاشت گوشه لپشو با سلیقه شروع کرد به دوختن مروارید روی لحاف مخمل زرشکی رنگم و من ذوق زده تمام مدت نگاش میکردم و گاهی ته دلم شور میافتاد از حرفایی که زده بود و آینده زندگی. درست یه روز بعد از اتمام ماه سفر بود که خانم جون اجازه داد رئیسیمو به تک اتاق بالای خونه عمه طلعت منتقل کنن. این اتفاق اون زمانا چیز عجیبی نبود که بخوام به خاطرش خاطر کسی رو تلخ کنم و گوشت به دندون بگیرم. حتی برادر بزرگم جمیل و زنشم با وجود یه بچه توی تک اتاق طبقه بالای ما زندگی میکردن. پشت پنجره اتاقم نشسته بودم و به رفت و آمد زنای خونه نگاه میکردم که با کل و دست مشغول بردن سبدای جهیزیه‌ام بودن و عمه زبیده اونقدر داد زده بود که رسم نیست عروس عقد نکرده پاشو تو خونه شوهر بذاره که دیگه حتی نوزاد زبون بسته محبوب هم حالیش شده بود که من حق ندارم واسه چیدن جهازم برم. و اون روز تمام دلخوشیم به حضور مادرم میون جمعیت بود که انگار دیگه با بخت و اقبالم کنار اومده بود و با لبخندی هر چند تصنعی به لب بقیه رو همراهی میکرد. شب از راه رسیده بود که طبق عادت شنبه شبا که شام خانم جون ما واسش میبردیم شام آماده کردم و راه افتادم سمت خونش. اما به پنجره اتاقش که نزدیک شدم صدای پشپشوار همایون میخکوبم کرد. آخه خانم جون این چه کاری بود؟ من دیگه روم نمیشه تو چشم دایی نگاه کنم. مشکوک کنج دیوار قایم شدم و سرمو چسبوندم به پنجره نیمه باز اتاق خانم جون تا صدای ضعیفشو از میون همهمه و شلوغی زنای خونه که کل محله رو پر کرده بود بشنوم. چرا سختش میکنی پسر جان؟ 4 صباح دیگه داییت فراموش میکنه.
مهم این بود که نطق گلبانو بسته بشه. میتونستم تصویر خانم جون رو از پس پرده توری پرنقش و نگار پنجره ببینم، در حالی که نشسته بود کنار همایون و با دست راستش روی پاش ضربه میزد. آخه خانم جون، اینجوری واسه تحمینه هم خیلی بد شد. نمیدونی زندای اختر چیا که پشت سرش نمیگه. به خدا عین سگ پشیمونم. حاضر بودم به دست و پای مادرش بیفتم، ولی نذارم با آبروش بازی بشه. همایون پشتش پنجره بود و من نمیتونستم صورتش رو ببینم، ولی از تون صداش و پشت خم شدهش میشد فهمید واقعا ناراحت و پشیمونه. گلبانو رو من میشناسم. اون کینش شطوریه. اگه این کارو نمی‌کردیم عمرن وا نمیداد. نگران اخترم نباش. یه بار که گوششو پیچوندم میفهمه نباید پاشو از گلیمش دراز سر کنه. همایون که قصد رفتن کرد ترسیده خم شدم و از زیر شاخ و برگای درخت‌ها برگشتم سمت خونه. خدا رو شکر که مادرم خونه نبود که ببینه سینی غذای خانم جونو دست نخورده پس آوردم و هزار جور حرف وارم کنه. قلم از شنیدن حرفای همایون و خانم جون به تپش افتاده بود و سرم پر بود از فکر و خیال. مسخره بود که حتی تو اون شرایطم با وجود حرفایی که شنیده بودم قند بود که کیلو کیلو ته دلم آب میشد از ذوق. اون شب من نه تنها از کار خانم جون ناراحت نشدم که حتی یه جورایی ازش ممنونم بودم. اون با این نقشه هر چند پلیدش باعث شده بود مادرم از خر شیطون بیاد پایین و رضا بده به وسط ما دوتا. حالا که خوب به اون روزا فکر میکنم میبینم همایون همیشه و همه جا از من عاقل‌تر و باهوش‌تر بوده. اون بهتر از من میفهمید که همین یه بوسه برنامه ریزی شده چقدر به ضرر من تموم شده و چجوری چوب حرار زده با آبرو و عفتم. اون شب شام خانم جون رو دوباره گرم کردم و بدون اینکه چیزی به روی خودم بیارم واسش بردم. تا آخرای شب چیدن جهیزیم طول کشید و من تمام مدت کنج اتاقم چنبره زده بودم و به صدای جشن و پایکوبیشون گوش میدادم. صبح با صدای غرغرای مامان گلبانو لای پلکمو باز کردم. همونجور که پرده ضخیم پنجره رو کنار میزد صدام زد: نمیخوای پاشی؟ کم نقل دهن این اون شدی تا لنگ ظهرم بخواب تا پس فردا طلعت و کس و کاراش واسم دست بگیرن که آره دخترش نه تنها بی‌آبرویی کرد بلکه خونه داریم سرش نمیشه. مادرم اصلا زن بددهنی نبود. یعنی اصلا از این قماش آدمایی نبود که این مار دم به دقیقه نیش میزنن و لحظه به لحظه زندگی رو به کامت زهر میکنن. و حالا مطمئن بودم چیزی رو قلبش سنگینی میکنه که این ریختی از کوره در رفته شده و کسی شده که هیچ وقت عمرم ندیده بودم. ناراحت لب ورچیدم و پتو رو از روم کنار زدم. صبح بخیر مامان گلبانو. چی شده؟ چرا اینقدر پریشونی؟ چفت پنجره‌ای که بسته بود و انداخت و با حرص پرده رو کشید. صبح بخیر خانم. تازه میپرسی چی شده؟ هیچی والا. دنیا رو آب ببره تو یکی رو خواب میبره. کل 24 ساعت دیروز داشتم به طعنه و کنایه‌های زنمود گوش میکردم و صدقه سری حماقت شما حق نداشتم دم بزنم. با حرفایی که دیشب شنیده بودم سخت نبود فهمیدن این که زنمود چیا بار مادرم کرده. شرمنده سرمو زیر انداختم و شروع کردم به جمع کردن رخت خوابم. مادرم در حالی که هنوز گرمه‌هاش در هم بود کمکم دو طرف پتو رو گرفت. بهت بر نخوره تامینه. تو جوونی، خامی، حالیت نیست. هرچی باشه من مادرتم. 4 تا پیرم بیشتر از تو پاره کردم. من و تو میدونیم چیزی بینتون نبوده. ولی یکی این اختر که نه خدا حالیشه و نه پیغمبر دنبال اینه یه جا گزک دستش بدی. نگاه نکن طلعت الان اینقدر تحمینه میکنه. فردا روزی که عروسه شدی از تب و تاب زن گرفتن واسه پسرش افتاد. حرفای اختر میشینه تو مخش که آره تحمینه بی آبرو بود و با قیس باقی حرفشو خورد. و من تمام مدتی که مادرم این حرفا رو بارم میکرد تو ذهنم 2 تا 4 تا میکردم که بهش بگم دیشب چی شنیدم یا نه. ولی خب با شناختی که ازش داشتم و حسش به خانم جون مطمئن بودم اگر یک کلمه هم از شنیده هم بگم مادرم چنان جنگی راه میندازه که اولین ترکشش میخوره به تن من و 2 روز مونده به عروسیم همه چی نابود میشه. واسه خاطر همینم دندون سر جیگر گذاشتم تا وقتی که تموم دق و دلی حرفای زنم رو سرم خالی نکرد دم نزدم. ظهر بود و آقام و جمیل تازه از کارگاه برگشته بودن و من و مادرم مشغول آماده کردن مقدمات نهار بودیم که عمه طلعت چند تا تقه به در خونه زد و بی مقدمه وارد شد. مادرم همون جور که ملاقه تو دستش بود نفسشو پرهرس بیرون داد و آروم زیر لب گفت: در این خونه به در طویله گفته زکی. ترسید خودمو به نشیدن زدم و پا تند کردم سمت عمه تا بهش سلام کنم. سلام به روی ماهت عزیز عمه. زود لباس تنت کن
میخوایم بریم خرید. عصای در آشپزخونه گردن کشید و رو به مادرم گفت: گلبانو، خودت هم که هنوز آماده نیستی. دست به جنبون زن. وقتی نمونده واسمون. مادرم زورکی لبخندی نشوند روی لبش و همونجور که میرفت سمت اتاقش داد زد: تهمینه، اون سارافون سرخابیتو بپوش. راه افتادم سمت اتاقم و عمه طلعتم پشت سرم وارد اتاق شد. بی معطلی سارافون سرخابیمو از تو کمد کشیدم بیرون و تنم کردم. موهای خرماییمو شونه زدم و گیر سر مشکمو رو موهام نشوندم. چشمم کف پات عمه. عین یه تیکه ماه شدی. خجل خندیدم و جوراب شلواری مشکی زخیممو پام کردم. عمه وسط اتاق وایساده بود و با دقت نگاه میکرد. کارم که تموم شد رو به روش وایسادم و گفتم: من تمومم عمه جون. بریم. دستی به صورتم کشید و لبخند مهربونی زد. درسته 1000 ماشاءالله، خودت خوشگلی عمه. ولی یکم هم بزد دوزک کنی بد نیست. یه ماتیکی چیزی رو لبات بزن جون بگیری، همایونم دلش باشه. لبامو به دندون گرفتم. عمه، آخه من که ماتیک ندارم. لبخندش عمیق‌تر شد و چشماش برقی زد. عمه فدای حجب و حیات بشه. خودم واسط میخرم. حالا را بیفت بریم، یه ایل آدم تو حیات منتظرن. کیفم رو دوشم انداختم و پشت بندش از اتاق زدم بیرون. مامان گلبانو کت و دامن سرمه‌ایشو تنش کرده بود و موهای بلندشو با کلیپس بالا سرش جمع کرده بود. ستایی که از خونه زدیم بیرون چشمم خورد به جمعیتی که تو حیات منتظرمون بودن. جز محبوب و دخترش همه آرابیرا کرده گوش به زنگ ما بودن. لابلای اون همه زن وقتی چشمم به همایون افتاد حس کردم صورتم گر گرفته و گونه هم گل انداخته. عمه دستشو دور بازوم حلقه کرد. یالا دختر، چقدر لفتش میدی؟ بچم چشم براته. با اینکه دل تو دلم نبود برم سراغش و گوشام پر بشه از صدای گرمش، ولی از ترس غضب مادرم قدم از قدم بر نداشتم و اگه به سور عمه نبود سوار ماشینشم نمی شدم. من و مادرم و خانم بزرگ و عمه سوار پیکان سفید و تمیز و همایون که چند ماهی می شد با کمک پدرش خریده بود شدیم و باقی اهالی خونه هم با کادیلاک قدیمی عمو مسعود پشت سرمون راهی شدن. اون روز یکی از شیرین ترین روزهای زندگیم بود. رو صندلی عقب ماشینی جا خوش کرده بودم که رانندش همایون بود و نگاه‌های گاه و بیگاهش از تو آینه دلمو گرم می‌کرد. مادرم وقتی می‌دید همایون و عمه طلعت بهترین و گرونترین چیزا رو واسم انتخاب می‌کنن، گره ابروهاش رفته رفته وا می‌شد و بیشتر از قبل تحویلشون می‌گرفت. عمه به سلیقه خودش یه انگشتر طلای خیلی سنگین واسه حلقم خرید که اگه به میل خودم بود هیچ وقت اون مدلی انتخاب نمی‌کردم. و همایون اون روز حکم یک کیف پولو داشت و من اونقدرش سیاست نداشتم که بخوام با غیر و غمیش بکشمش سمت خودم و حرفمو به کرسی بنشونم. تا آخرای شب کل خیابونای شهر رو زیر رو کردیم و علاوه بر عروس و داماد کل اهالی خونه هم خرجی که واسه عروسی داشتن رو انجام دادن. اگه نیش و کنایه‌های صنم و اختر و ناز و غمزه‌های گاه و بیگاه نسرین واسه همایون و فاکتور بگیریم، در کل اون روز خوبی بود که با پادرد زیاد و 2 تا تاول گنده پشت پام تموم شد. آخر شب وقتی رسیدیم خونه خسته و کلافه پناه بردم به اتاقم و مشغول در آوردن جوراب شلواریم بودم که مادرم تقی به در اتاق زد و وارد شد. حال داری 2 کلم حرف بزنیم دخترم؟ با اینکه خسته بودم و نای حرف زدن نداشتم، برای تشکر از همراه شدنش با دلم لبخند زدم. هنوز کت و دامن سرمه‌ایش تو تنش بود و خستگی از صورتش میبارید که نشست کنارم. میدونم جوونی و از نصیحت شنفتن خوشت نمیاد، اما امروز حس کردم یه سری چیزا رو باید بهت بگم. کنجکاو سر زدم تو چشمای توسی خوش رنگش که از وقت بعد هیچ کدوم از 3 تا بچه‌هاش ازش به ارث نبرده بودیم. تو تا امروز همش سر تو دفتر و کتابت بوده مادر. نمیدونی شوهر داری یعنی چی. امروز دیدم خیلی در حقت ظلم کردم. من چون خودم زود شوهر کردم دلم نمیخواست تو رو تو سنکم بفرستم خونه ای شوهر. اما خب چه میشه کرد؟ تحمین مادر، نگام کن. زندگی سخت‌تر از اون چیزیه که فکرشو میکنی. خیال نکن یه قابلمه دم پختک بار میذاری و یکم وزک دوزک میکنی و 1 سال بعد یه بچه واسش میاری و تا آخر عمرتون همینجور خوش و خورم زندگی میکنی. نه عزیزم، به این راحتی ها نیست. نمیخوام ته دلتو خالی کنم ولی خب باید چشمت باز بشه که 4 روز دیگه نشی یکی لنگه محبوبه که حتی جرئت نداشت بگه دوست دارم بچه‌ای که 9 ماه و بدبختی به شکم کشیدم و خودم انتخاب کنم. نشی یکی عین عفت که مجبور شد پا رو دلش بذاره و تو این خونه زندگی کنه. تحمینه،
باید بلد باشی چجوری همایونو بکشی سمت خودت. امروز تو بازار وقتی میدیدم طلعت همه کارا تو خودش میکنه و نمیذاره تو هیچ نظری بدی، دلم آتیش میگرفت. ولی مجبوری هیچی نگفتم تا نگن گلبانو همین اول کاری میخواد کلاف زندگی این دوتا بچه رو بگیره تو دست خودش. تهمینه. اگه از الان شل بیای کارت تموم مادر. غمزده نگاش کردم که چشماشو رو هم فشار داد و نفس عمیقی کشید. میدونم حالا حتما پیش خودت میگی تو که لالایی بلدی چرا خودت خوابت نمیبره. ولی تهمینه. آقات با همایون تو منی 2000 فرق داره. آقات همش به یه حرف خانم جونه. کافیه یکی بهش بگه تو چقدر زیر زنتی. زمین و زمانو به هم میدوزه تا بهش ثابت کنه که اینطور نیست. اما من همین امروز فهمیدم همایون این ریختی نیست. کافیه تو بلدش باشی تا اون نذار آب تو دلت تکون بخوره. اون شب مادرم تا دمدمای صبح کنارم موند و واسم حرف زد. جوری که خواب از سرم پرید و مغزم پر شد از حرفاش. خوب که بهش فکر میکردم پر بیرا هم نمیگفت. آقام دقیقاً همونی بود که مادرم میگفت. پسر ارشد خانم جون که حاضر بود واسه جلب رضایت مادر پیرش هر کاری بکنه. حتی قربونی کردن تک تک بچه‌هاش. مادرم زن زرنگ و سیاستمداری بود. ولی خب این سیاست داشتن ها همیشه هم جواب نمیده. اگه مرد زندگیت اهل نباشه، اگه دل نده به دلت، کم کم تموم سیاست هات دود میشه میره هوا. تنها که شدم خزیدم تو رخت خواب و چشمم رو هم فشار دادم. دیگه خواب از چشمم رفته بود و دلم پر بود از ترس و نگرانی زندگی آیندم. اما دلمو خوش میکردم که عمه طلعت همیشه منو میخواسته و حتی به جرئت میتونم بگم بیشتر از دختراش. اما از اون طرف اون هم بدتر از آقام تحت سلطه خانم جون بود. یه روز مونده بود به عروسیمون و تو خونه هیاهویی به پا بود. صدایی به هم خوردن دیگ و قابلمه‌هایی تو حیاط و خنده های از ته دل فامیل دور و نزدیکی که واسه کمک اومده بودن خنده رو لبم می آورد. با وجود تمام خستگی که به تنم بود با ذوق از جان پا شدم و پرده رو کنار زدم. حیاط پر بود از زن و مردایی که هر کدوم مشغول یه کاری بودن. احمد چادر رنگیشو به کمرش بسته بود و رو سر یه گلبهی رنگشو بالای سرش گره زده بود. بلای جمعیت قیل می‌خورد. لبخند نشست رو لبم. من این خونه رو با وجود تمام حرف و سخناش، با وجود تمام زورگویی خانم بزرگ و دستور دادناش، با وجود همه خاطرات تلخ و شیرینش دوست داشتم. نگاهم میخ زنم و اختری بود که روی سپایه کوچیکی کنار حوض نشسته بود و میوه ها رو میشست که در اتاق بی هوا باز شد. تهمینه جون، بیداری؟ بدو یه تکونی به خودت بده که مادرم فرستاده پی اشرف بندانداز تا بیاد یه صفایی به صورتت بده. شوکه نگاهی به منیژه انداختم و ناخودآگاه یاد حرف مادرم افتادم که میگفت در این خونه به در طویله گفته زکی. سورکی لبخند زدم. اهلک سلام منیژه خانم. صبر کن چشمام باشه بعد. منیژه با نمک خندید. منم صبر کنم مادر شوهرت صبر نمیکنه. نمیدونی چقدر حوله. یالا دست به جنبون نندازش به جون من تو رو خدا. ناچارن هولکی رخت خوابمو جمع کردم و صبونه سردستی خوردم و یه لباس مناسب تنم کردم. منیژه همچنان یه لنگه پا منتظرم وایساده بود و هر از گاهی غرغری نثارم میکرد. از در خونه که بیرون زدیم منیژه دم گوشم لب زد. تهمینه داداشم گفته بری پشت ساختمون خانم جون. ترسیده نگاهمو سر دادم رو صورت زنم و اختر که ظاهرا مشغول شستن بشقابای ملامین جلو روش بود. ولی مطمئن بودم تمام حواسش به من و منیژه است. نه منیژه نمیتونم برم دیدنش. همین جوریشم دارم چوب ندونم کاری اونو میخورم. منیژه بیخیال شونه‌ای بالا انداخت. خب باشه تو برو خونه ما من بهش خبر میدم که نمیای. دلم پی همایون بود. پی عسلی شیرین چشماش. خیلی وقت بود ندیده بودمش. و از ترس چشخوره های مادرم و طعنه های زنمو تا میتونستم ازش فاصله میگرفتم. ولی دلم پر میزد واسه دیدنش. پاهامو که انگار به زمین قل و زنجیر شده بودم به زور تکون دادم سمت خونه عمه طلعت. و تو دلم به خودم وعده تموم شدن این دلتنگی رو دادم. اشرف خانم تنها آرایشگر محله بود و بی برو برگرد تک تک دخترای این کوچه و چند تا کوچه اون طرفتر رو خودش عروس کرده بود. عمه در حالی که زیر دست اشرف نشسته بود و با دست پشت لبش رو کش میداد و صدای نامفهوم میگفت بیا تو عمه جون بیا بشین کار من دیگه تمومه. کنار دست عمه نشستم و تا کارش تموم شد تک تک زنای فامیل به همون پیوستن. و وقتی اشرف خانم سوق زده نخ اصلاحشو دوباره دور گردنش گره زد نگران چشم دوختم به عمه که صورتش عین لبو سرخ شده بود. مهربون خندید و به زور نشوندم رو صندلی. ترس نداره که عمه جون
تو که ماشاءالله صورتت عین کف دست من صافه. اصلا نیازی به اصلاح نداری. اینم واسه شگونش گفتم بیاد یه بندی تو صورتت تاب بده. ناچار نشستم روی صندلی. اشرف خانم با سکه 5 ریالی که عمه گذاشت کف دستش چند تا از موهای نازک پشت لبمو به ناخن گرفت و کشید و من از درد اشکم در اومد. همزمان با جاری شدن اشک من صدای کل عمه و باقی زنای حاضر تو اتاق کل خونه رو پر کرد. چند دقیقه بیشتر طول نکشید که کار اشرف تموم شد. منم در حالی که حس می‌کردم کل صورتم فلج شده از جام بلند شدم و عمه سوق زده صورتمو غرق بوسه کرد. ماشاءالله، 1000 ماشاءالله. منیژه بردار بیار اون منقل اسپندو. بعد از من تک تک زنای مجلس نشستن زیر دست اشرف خانم. نگاهم به صورت محبوبه بود که زیر دست اشرف خانم آخ و اوخ می‌کرد که خانم جون از اتاق بغلی صدام کرد. بی حرف و معطلی پاتون کردم سمت اتاق. زنمو رو به روی خانم جون وایساده بود و دستشو زده بود به کمرش. والا مردم پشت سرش حرف زیاد میزنن. به نظر من که بدک نیست که بیاد یه نگاهی بهش بندازه تا حرف و حدیثا بخوابه. والا به داماد که اعتمادی نیست. شاید دروغ بگه. ترسیده نگاهی به چهره برزخی مادرم انداختم که کارد میزدی خونش در نمیومد. صدای همهمه و شلوغی از تو اتاق بغلی تو سرم تاب میخورد و سرم عین سنگ سنگین شده بود. عمه طلعت ناراحت نگاهی به زنمو انداخت. من به عروسم قد چشام اعتماد دارم. خدا رو خوش نمیاد. نزن این حرفا رو اختر. غم زده چش دوختم به خانم جون که باعث و بانی تمام این اتفاقات بود. خانم جون با اخمایی در هم نگام کرد. دخترم برو اون تو رختاتو در بیار. طلایی که پاکه چه منتش به خاکه. بذار در دهن این جماعتو گل بگیریم. مامان گلبانو عصبی چنگی به بازوم زد و سینه به سینه خانم جون وایساد. همین به همین راحتی به خاطر حرف هر ننه قمری دختر منو که روشو حتی آفتابم ندیده لخ میکنی که در دهن گشاد مردمو گل بگیری. مردمک چشمای مادرم از هرس زده بود بیرون و صداش میلرزید. ترسیده پشتش قایم شدم که خانم جون در حالی که معلوم بود خونشو میخورد نفسشو پرهرس بیرون داد. چرا همچین میکنی گلبانو؟ زبون به دهن بگیر بذار کارمو بکنم. هیچ کس قد من خیر و صلاح تهمینه رو نمیخواد. با تشری که خانم جون به مادرم زد عمه طلعت ترسیده دستشو گرفت و کشوندش عقب. با نگاه منتظر و عصبی خانم جون قدمای لرزونم و تند کردم سمت پستوی پشت اتاق. وقتی مجبور شدم لخت و ته پستو دراز بکشم تا مامای از پیش تعیین شده زنم اختر بیاد و مهر تایید بزنه به عفتم، کینه عمیقی از تک تک آدمای اون جمع نشست به دلم. حتی از همایونی که از ته دل میخواستمش. در حالی که خجالت زده پایین تنه لختم و با دست میپوشوندم، با صدای جر و بحث مادرم و زنم اختر اشکام دونه دونه ریخ رو گونه ها و شوریش پوست تازه اصلاح شدم و سوزون. نمیدونم چقدر طول کشید تا پرده پستو کنار زده شد و عمه طلعت با چشمای سرخ از اشک همراه پیرزنی خمیده که قوزی به بزرگی یه بقچه حموم رو دوشش داشت وارد پستو شد. از شرم نگاه پیرزن و حضور عمه چشمامو رو هم فشار دادم و وقتی پیرزن جلوی پام نشست و با اخمایی در هم زانوهامو از هم سوا کرد صدای شکستن غرورمو به وضوح شنیدم. من داشتم به جرم گناه نکرده تنبیه می شدم و چوب خودخواهی خانم جون و حسادت زنم و اختر رو می خوردم. چشمام بسته بود. تنم از ترس می لرزید یا خجالت نمیدونم. ولی وقتی صدای خوشحال و خندون پیرزن تو گوشم پیچید که واسه مهر تاییدش پای دامن پاکم از عمه شیرینی می‌خواست، گریه‌هام شدت گرفت. عمه با صدای گرفته از پیرزن تشکر کرد و اومد کنارم و شلوار نخی گشادم و داد دستم. عمه بمیره برات. خجالت زده لباسم و تنم کردم و خدا رو شکر کردم که زنم و اختر با دعوا مرافع اجازه نداد مادرم جای پیرزن بیاد معاینم کنه و این حالمو ببینه. از پستو که زدم بیرون خانم جون شروع کرد به کل کشیدن، ولی من حتی روی اینو نداشتم که سرمو بلند کنم. درسته که پیرزن بیگناهیمو ثابت کرده بود، ولی دلم بدجور شکسته بود. حالا میفهمیدم چرا مادرم اینقدر به خون خانم جون تشنه است و چشم دیدنشو نداره. اون روز اگه خانم جون به زنم و اختر تشر میزد، هرگز زنمو جرئت نمیکرد حرف روی حرفش بزنه. اما خانم جون اصلا توجهی به من و مادرم نکرده بود. بی توجه به دلداریای عمه دویدم سمت خونه خودمونو به حال غرور و شخصیت له شدم اشک ریختم. اون روز نه من واسه نهار از اتاقم رفتم بیرون، نه مادرم واسه بیرون آوردنم تلاشی کرد. با شناختی که ازش داشتم مطمئن بودم بعد ازم شاکیه و عین کوه آتشفشان منتظر یه اشاره است
واسه سرریز شدن. هوا تاریک شده بود و نور ریسه های رنگی رو از پس پرده ضخیم اتاق می‌دیدم. حالم اونقدر گرفته بود که دیگه صدای همهمه و شلوغی فک و فامیلم سر ذوقم نمی آورد. با تک ضربه‌ای که به در اتاقم خورد بی‌حوصله سرمو از روی بالش بلند کردم و منتظر چشم دوختم به در. عمه که با چشمای باد کرده وارد اتاق شد، بند دلم از ترس پاره شد. عمه شرمنده لبخندی زد و کیسه سفید توی دستشو تو هوا تکون داد. قربونت برم. خوبیت نداره عروس اینجوری زانوی غم بغل کنه. پاشو لباستو خیاط آورده بپوش ببینم اندازت شده. ناچار از جا بلند شدم و با کمکش لباس عروسگی پور سنگدوزی شده سنگینی رو که به گفته خود عمه خیلی بهم می اومد و زحمت تن کردنشو خیاط کشیده بود و تنم کردم. چشمای ریز عمه که به خاطر گریه زیاد ریزتر شده بود برقی زد و ذوق زده صورتمو بوسید. قربونت برم. بیا ببین چقدر بهت میاد. دستمو گرفت و کشون سمت آینه قدیه چسبیده به در کمد. از سینای کلاش و کمر باریک و سنگدوزی‌های ماهرانش لبخند به لبم آورد. عمه که لبخندمو دید گل از گلش شکفت. قربونت. حالا شدی یه دختر خوب. نبینم دیگه قصه بخوری یا تو به چشم من از برگ گلم پاکتری. نگاهمو ازش گرفتم و دوختم به صورت دختر توی آینه. چشمای قهوه‌ای درشتم به خاطر پف پلکم خمار شده بود و دماغ کوتاهم باد کرده بود. ابروهای بور و کم پشتم به لطف اشرف خانم باریک‌تر شده بود و لبای غنچه‌ایم آویزون. عمه، من بیشتر نگران مادرم. بیچاره خیلی سرخورده شد. عمه بغلم کرد و روی موهامو بوسید. آخ الهی دورت بگردم که اینقدر خانومی. حق داره بیچاره. به خدا رو سیاهم. اگه دست من بود نمیذاشتم همچین بشه. تلخ خندیدم و یاد حرفای مادرم افتادم. عمم درست این آقام غلام حلقه به گوش خانم جون بود و اگه اون اشاره میکرد عمه واسش جون میداد. عمه طلعتم که رفت دوباره غم عالم هوار شد رو دلم. این که مادرم نمیومد سر وقتم و نه سراغی از هم میگرفت بیشتر عذابم میداد. تمام شب از گرسنگی ضعف رفتم ولی دلم نمیخواست پامو از اتاق بیرون بذارم. انگار که از مادرم شرمم میشد. خواب که به چشمم اومد اهل خونه هنوز مشغول آماده کردن بساط عروسی بودن و انگار هیچ کدوم قصد خوابیدن نداشتن. صبح با صدای وزوز مگسی که عصای پنجره نیمه باز اتاق مهمونم شده بود و تمام شب مانع خواب راحتم شده بود بیدار شدم و همونجور که چشممو میمالوندم سلبت و بیراهی نثارش کردم و از جا پا شدم. مشغول جمع کردن رخت خوابم بودم که چشمم افتاد به سینی صبحانه‌ای دم در اتاق که خیلی خوش سلیقه چیده شده بود. کار کی میتونست باشه الا مادرم. بغض شیرین نشست بیخ گلوم و بی خیال رخت خوابم شدم. با دست روی نشسته لقمه نون و پنیر و گردویی واسه خودم گرفتم و هولکی چای داغم و پشتش خورد کشیدم. لقمه دوم تو مشتم بود که در اتاقم آروم باز شد و با مامان گلبانو چش تو چش شدم. دست باشه سلامی کردم و اون سرکل لباش به خنده باز نشه. لااقل یه آبی به صورتت میزدی. صبونه که فرار نمیکرد. نه چشماش عین من و عمه طلعت برم کرده بود، نه صداش گرفته بود. مادرم اصلا این من نبود. از این زنایی که تا تعقیب توقی میخوره اشکشون سرریز میشه و آبغوره میگیرن. خندیدم و گفتم آخه خیلی گشنم بود مامان. لبخند ملیح و شیرینی زد. پس بجون، بعدش باید بری همون. قرار اشرف خانوم بیاد خونه بزکت کنه. بی خیال لقمه‌ای توی دستم شدم و رفتم کنارش. قدش دو وجبی از من بلندتر بود و کوتاهی قد من به عمه رفته بود. مامان گلبانو، منو میبخشی؟ میدونم دیروز خیلی اذیت شدی. انگشت اشاره‌ش رو زیر چونم زد و سرمو بلند کرد. من میدونم تو هیچ گناهی نداری دخترم. گناه تو اینه که عاشق نوه این زن شدی. فقط همین. من فقط دعا میکنم که زندگیت به مشکل نخوره. گونه‌شو بوسیدم و راهی حمام شدم. همین 4 کلمه حرف ساده از مادرم انگار بار سنگینی که از دیروز روی دوشم بود و برداشت. موهام هنوز پر از کف بود که صدای دایره دنبک مینا و آواز سر دادن عمه زبیده تو گوشم پیچید. از بچگی عاشق ترانه‌هایی بودم که عمه زبیده تو عروسی‌ها میخوند. لبخند به لب موهام آب کشی کردم و حوله سفیدم و دور خودم پیچیدم و میون رقص و آواز زنای فامیل از حمام زدم بیرون. عمه ذوق زده رو سرم نقل و شکلات میپاشید و مادرم از دور نگام میکرد. سعی میکردم با هیچ کس رو درون نشم. خیال میکردم همه از اتفاق دیروز خبر دارن و شرمم میشد از چش تو چش شدم با آدمایی که میدونستم پشتم حرفای خوبی نمیزنن. 1-2 ساعتی از ظهر گذشته بود.
و در حالی که همه مشغول چیدن سفره عقد تو مهمون خونه بودن، من همچنان اسیر دست اشرف خانم بودم. سرم به خاطر فشار بیگودی‌های ریز و درشتی که به موهام پیچونده بود، گز می‌کرد. اشرف خانم ماتیک قرمزشو با قدرت روی لبام کشید و در حالی که با تنگ کردن چشماش سعی داشت عیب و ایراد کارشو بسنجه ازم فاصله گرفت. لباتو اینجوری کن دختر جون. عین خودش لبامو به هم سابیدم. چند باری ازم فاصله گرفت و هی براندازم کرد تا از کارش راضی شد. و نوکه جفت انگشتاشو بعد اصول خاص خودش بوسید. ببین چه کرده اشرف پنجه طلا. با خنده از روی صندلی پا شدم و توی آینه روی در کمد نگاهی به خودم انداختم. از اینکه مجبور نبودم زیر یه خربار سرخاب سفیداب دنبال صورت خودم بگردم راضی بودم. البته همین آرایش ملیح و ساده رو هم صدقه سر اصراری عمه داشتم که از صبح 10 بار رفته بود و اومده بود و به اشرف تاکید کرده بود که آرایشم کم و ملیح باشه. لباس عروسم تو تنم بود و آرایشم تموم شده بود و تنها چیزی که اذیتم میکرد اون بیگودی‌های پیش در پیش روی سرم بود. کلافه به موهام اشاره کردم. اشرف خانم اینا تا کی باید بمونه؟ پشتش واسم نازک کرد. 7 ماه دنیا اومدی تو انگار. صبر کن یکم. بذار موهات خوش شه. خسته و کلافه از گردن درد روی صندلی نشستم و اشرف چپ چپ نگام میکرد. وقتی جمعیت با کلو آواز پشت در اتاقم خیمه زدن، اشرف رضا داد بیگودیای موهامو دونه بدونه باز کنه. دلنگران گوشم پی سر و صدای بیرون اتاق بود و چشم از تو آینه به موهام که اونقدری لور شده بود که قدش به زور تا شونه هام میرسید. اشرف بی توجه به سر و صداهای پشت در اتاق با گیر سر موهامو حالت داد و آخر سر تاج ظریفی روی سرم گذاشت و تور پف و کوتاهی از پشت بهش وصل کرد. تا خواستم را بیفتم سمت در، اشرف هرسی بازومو چنگ زد. هی کجا؟ هولی چرا اینقدر آخه؟ بذار از مادر شوهرت رو اندازون بگیرم بعد نشونت بدم. دندون طمع اشرفو که دیدم به خیال کلکل شدم و پشت در وایسادم تا به قول خودش در مقابل نشون دادن من از عمه شیرینیشو بگیره. پولی که عمه از لای در کف دستش گذاشت اونقدری بود که یه لبخند گل و گشاد بشینه رو لبش و سوق زده تورم رو سرم بندازه و دستمو تو دست عمه بذاره. عمه همونجور که دستمو گرفته بود میرقصید و میرفت سمت مهمون خونه. از زیر تور تک تک مهمونا رو میتونستم ببینم. سفره عقد بزرگ و خوشگلی که حتم داشتم به سلیقه محبوبه و زنداداشم نسیم چیده شده چشممو گرفت. عمه کمک کرد بالای سفره روی صندلی بشینم. روی صندلی که جا خوش کردم عمه گوشه تورمو بلند کرد و نیم نگاهی به صورتم انداخت. 1000 الله اکبر. برش نمیدارم تا همایونم خودش بیاد. سوقیه با شنیدن اسم همایون نشست تو دلم. با دیدن تصویر صنم و اختر از توی آینه وسط سفره عقد در حالی که پشت سرم وایساده بود و با اخم نگام میکرد کور شد. با صدای آلا گفتن همایون و پدرش حاج موسی، ثنای مجلس سکوت کردن و همایون سر به زیر و سنگین کنارم نشست. گوشم به صدای ملا بود که پشت در نیمه باز مهمون خونه کنار آقام و حاج موسی نشسته بود و چشم از تو آینه به صورت همایون. موهای فرمشکیش قد یه بند انگشت رشد کرده بود و کچلی خدمتش رو ازش گرفته بود. صورت صدیق شدهش رو عرق شرم و حیا برق انداخته بود. عسلی چشماش که با نگاهم گره خورد مسخ نگاه شدم و لباش که به خنده کش اومد دلم هوری پایین ریخت. با وجود تمام ناحقی که در حقم شده بود بازم دلم ضعف میرفت واسش. از وقتی یادم میومد همایون یه جور دیگه‌ای هوامو داشت. چون موقع هایی که هممون یه الف بچه بودیم و تو خاک و خلای باغچه قل میخوردیم و اگه تو باتی زمین میخوردم یه کسی به هم زور میگفت همایون اولین کسی بود که میدوید طرفم. چون وقتی که بزرگتر شدم و هر بار جمیل میخواست به هم زور بگه همایون بود که جلوشون در میومد و من همیشه حس میکردم که حتی خاطر همایون رو از برادرم بیشتر میخوام. با سوغلمه‌ای که محبوب پهلوم زد شوکه دور و برم رو نگاه کردم. برای بار آخر مولا داشت صیغه عقد رو جاری میکرد. عروس خانم بله رو میگی بابا جان. اونقدر غرق خاطرات بچگیم بودم که نفهمیدم دور و برم چیاست و دوباره دیگه‌ای که خونده بود و نشنیده بودم. خجالت زده لبای سرخمو به دندون گرفتم و گلومو صاف کردم. با اجازه آقام و بزرگترای جمع بله. صدای کلو دست که تو گوشم پیچید همایون نفس عمیقی کشید و روی صندلیش تکونی خورد و عین کسی که بعد از مدت‌ها تونسته از یه جدال سخت سر سلامت بلند کنه سینه‌شو جلو داد و به مولا اجازه داد خطبه عقد اون رو هم جاری کنه. همایون که بله رو داد دلم آروم گرفت و یادم رفت کل دیروز چیا بهم گذشته
گرمای دست همایون که روی دستم نشست، چشم از آیه‌های سوره نور گرفتم. بی خیال نگاه میخ شده خاله خان با جای مجلس و پچ پچاشون تورمو کنار زد و سرشو نزدیک گوشم آورد. خوشحالم که مال خودم شدی تهمینه. جسارت و بی خیالیش باعث شد منم عین خودش ترس از حرف و حدیث مردمو کنار بذارم. انگشتمو تو انگشتاش قفل کردم و لبخند زدم. منم خوشحالم همایون. خوب که به تک تک لحظه های زندگیم نگاه میکنم. اون روز شاید تنها روز عمرم بود که از ته دلم بدون هیچ غم و غصه‌ای شاد بودم. وقتی همایون نگاه میکرد و لبخند میزد، قند ته دلم آب میشد و غرق خوشی میشدم. وقتی همایون ذوق زده دستمو گرفت و حلقه رو نشون توی انگشتم، اونقدر غرق خوشی شدم که یادم رفت این انگشتر همون انگشتریه که عمه بدون توجه به سلیقه من خریده و اصلا با به دلم نیست. همین که انگشتر رو همایون با ذوق تو دستم کرده بود، واسم بس بود. مجلس عقد که تموم شد، عمه همایون رو راهی خونه عمو مسعود که قسمت مردونه بود کرد و جشن و پایکوبی مهمونا شروع شد. نشسته بودم رو صندلیم و با لبخند واسه مهمونا سر تکون میدادم که مینا جای همایون رو پر کرد. دختر، خدا به دادت برسه. کارت بزنی، خون از نسرین در نمیاد. فقط باید قیافش رو ببینی. چش دوختم به مینا که تنها آرایش صورتش یه ذره سرخاب براق روی لبای قلبه‌ایش بود. میدونستم عمه زبیده نمیذاره مینا تا وقتی که شوهر نکرده دست تو صورتش ببره. واسه همینم تعجب نکردم. کنجکاو چش گردوندم میون جمعیتی که وسط اتاق با ترانه شاد خودشونو تکون میدادن تا نسرین رو پیدا کنم. مینا سرشو به گوشم نزدیک کرد و پیش زد. فکر کنم پشت بند همایون رفت و مردونه. با چشمای گرد شده نگاش کردم که از خنده ریسه رفت و با دست ضربه‌ای به سرشونم زد. شوخی کردم بابا، دیگه اینقدر هم آویزون نیست. با حرفای مینا دلم شور افتاد، ولی نه اونقدری که شیرینی جشن عروسیمو به کامم زهر کنه. موقع شام بود که چشمم به جمال نسرین روشن شد. تا تونسته بود صورتشو کرم مالیده بود. به لباشم یه ماتیک صورتی کمرنگ زده بود. سنگین نگاهمو که حس کرد با ناز و ادا لبه پیراهن بلندشو بین دو تا انگشتاش گرفت و پشت چشمی واسم نازک کرد و کنار سفره نشست. دختر قشنگی بود، قد بلند و چارشونه، چشم و ابرو مشکی، موهای پرکلاقی و بلندش که تا نزدیکیای باستنش میرسید نگاه همه رو به خودش جذب میکرد. از قدر بودن رقیبم آهی کشیدم و به پشتی صندلی تکیه زدم. محبوب سینی غذامو رو پام گذاشت. دختر، بی خود آه نکش، خوبیت نداره. فعلا که بوزه نسرینو خوب به خاک مالیدی. با این که اطرافیانم سعی میکردم با این جور حرفا دلمو قرص کنم، ولی من بدتر دلشوره میگرفتم و ته دلم خالی میشد. اصلا خوش نداشتم دندون کسی بیخ گلوم کار کنه. دلم نمیخواست کل زندگیم با دلهوره این که چشم کسی پی زندگیم سر بشه. اونم کسی که دیوار به دیوار خونم زندگی میکرد و مجبور بودم تا آخر عمرم تحملش کنم. آخر شب بود و مهمونا دسته دسته واسه تبریک و خداحافظی می اومدن کنارم. سنگینی تاج روی موهام و بیخوابی شب گذشته گردنمو داغون کرده بود و واسه رفتنشون لحظه شماری می کردم. مهمون خونه خالی شد و جز فامیلای درجه 1 و بزرگای فامیل کسی توی اتاق نبود که آقام و حاج موسی یا الله گویان وارد اتاق شدن. لباسم پوشیده بود، ولی از این که واسه اولین بار آرایش کرده روبروی آقام وای میستادم عرق شرم نشسته بود روی تنم. هیچ وقت رابطه صمیمی و گرمی باهاش نداشتم. نه فقط من که تمام دخترای دور و برم با پدراشون همین جوری بودن. آقا مرد کم حرف و اخمویی بود که بیشتر وقتشو با داداش جمیلم تو کارگاه نجاری میگذرون. کنارم وایساد و سعی کرد گره چند ساله اخماشو وا کنه. همایون که میونه کل زدنای پی در پی عمه وارد اتاق شد، خجالت زده سر به زیر انداختم. آقام دستمو تو دستش گرفت و روبروی همایون ایستاد. خب همایون خان، آخرش موفق شدی، ولی یادت باشه از اینجا به بعدشه که مهمه. یادت نره نذاری آب تو دلش تکون بخوره. آقام که دست سردمو تو دست همایون گذاشت، بغضم شکست. حاج موسی واسمون آرزوی خوشبختی کرد و مادرم همون جور که چادر عروسم روی سرم مینداخت بغلم کرد. خوشبخت شو مادر، جلوی خدا رو سفیدم کن. اشکام دونه دونه روی گونه‌هام میریخت، ولی مادرم فقط صداش دورگه شده بود. عمه به زور از بغل مادرم جدام کرد. بس دختر، دیار غربت که نمیخوای بری. 2 قدم اون طرفتر از خونتونه. با لحن با مزه‌ای میونه گریه خندم گرفت و دست همایون از زیر قرآنی که نسیم تو آسونه‌ای در تو هوا گرفته بود رد شدیم و راه افتادیم سمت ساختمون عمه اینا
پامو که از سر خونه عمه گذاشتم تو، یاد حرفای سر شب خاله گلچهره افتادم و ته دلم خالی شد. سنم کم نبود، ولی با حرف و رفتارای سنمو دلهوری بدی به جونم افتاده بود. عمه جلوتر از ما پله‌های خونه رو طی کرد و دم در اتاق که به اصطلاح خونه ما بود و من تا اون لحظه ندیده بودمش وایساد. یادتون نره اول پای راست. تور هنوز روی صورتم بود و دستم تو دستای همایون. با صدای صلوات جمعیت پای لرزونمو تو اتاق گذاشتم و عمه پشت سرمون وارد شد. بعدم گوش همایون چیزایی گفت که نفهمیدم. نمیدونم عمه چی به همایون گفت که اخماش در هم شد و نفسشو پرهرس بیرون داد. آخه مادر من، این چه کاریه؟ عمه مستصحر شونه‌ای بالا انداخت. رسم دیگه مادر. و اومد با دستاش تورمو کنار زد و دو طرف صورتمو قاب گرفت و بوسه از ته دلی روی گونم نشوند. قربونت برم الهی عمه جون. سبز وقت بشید به حق حضرت فاطمه. با بغض همایون رو هم بوسید و از اتاق رفت و در رو محکم به هم کوبید. با بسته شدن در دلم هوری ریخت. همایون خنده‌ای با نمکی کرد و فاصله‌اش رو با هم کمتر کرد. از من میترسی؟ هول زده سرمو به دو طرف تکون دادم. پس چرا دستات میلرزه عزیزم؟ چرا رنگت اینگشت شده؟ آخه خستم. بوسه نرمی روی پیشونیم نشوند. پس بذار کمکت کنم رختتو عوض کنی و بخوابیم. گیج لب زدم. بخوابیم؟ مهربون و با احتیاط تاج رو از لای موهام بیرون کشید. آره دیگه، خیلی خسته ای. آخه نمیشه که. خاله گفت بزرگترها منتظر میشینن تا... از خجالت باقی حرفمو خوردم و سرمو زیر انداختم. قرآن خدا نیست که نشه زیر پاش گذاشت. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. هیچی مهمتر از حال تو نیست. با اینکه دلم قنج میرفت واسه مهربونیاش عهد کردم. خستگی من به درک همایون. خوش ندارم باز اختر پشت سرم حرف بزنه. اخماشو در هم کرد و چونمو تو دستش گرفت. چی گفته باز مگه؟ شرم و حیا رو کنار گذاشتم و کل اتفاقات دیروز رو واسش تعریف کردم. صورتش که رفته رفته از حرفام سرخ میشد، از کارم پشیمونم میکرد. حرفم که تموم شد خیز برداشت سمت در اتاق که وحشت زده راشو سد کردم. اینا رو نگفتم که بری دعوا رو بندازی. گفتم که بدونی الان بحث آبروی منه. کفری موهاشو چنگ زد. همش تقصیر منه تهمینه. اگه اون شب اون کارو نمی‌کردم، پریدم میونه کلومش. شاید تقصیر خانم جونه. صورتش که رنگ تعجب به خودش گرفت خندیدم. دیگه گذشت. ولی خواهشاً از این به بعد نشو بازیشه دست خانم جون. نشو عین آقام و مادرت. شرمنده دستمو بوسید. ببخشید عزیز دلم. به خدا من اونجوری نیستم. ولی ترس از دست دادنت خرم کرد. خندیدم و ازش خواستم چفت لباسمو باز کنه. پشت سرم وایساد و دونه بدونه دکمه‌های لباس عروسمو باز کرد. آخرین دکمه رو که باز کرد، پیراهن سنگینم رو از رو تنم جدا کردم و روی زمین انداختم. سخت بود با وجود دلهوره و شرم عمل کردم به حرفای مادرم و دلبری کردم واسه همایون. سکوت عجیب اتاق هر لحظه به یادم می آورد که چندین نفر پایین پله‌ها گوش به زنگ نشستن. همایون 7 سالی از من بزرگتر بود و به قول مادرم مرد جماعت همینجوریشم چشم و گوششون بازه. وای به حال امثال همایونی که پاشون به دانشگاه هم باز شده باشه. همایون برعکس من نه صورتش عینگت شده بود و نه نگاهش از تن برهنم دزدیده میشد. دکمه‌های پیراهنش رو بدون اینکه چشم ازم برداره باز کرد و به هم نزدیک شد. خیلی میخوام تهمینه. اونقدری که حتی خدا هم باورش نمیشه. آخ چشمات. این چشمایی که الان از شرم نگام نمیکنه یا عمریه که شده دین و دنیا. سرمو بلند کردم و چش دوختم تو چشماش. چشمای قشنگش خمار شده بود و قفسه سینه برهنش بالا و پایین میشد. دستم رو قلبش گذاشتم. همایون، جان دلم، قول میدی تا روزی که زندم همینجوری دوستم داشته باشی؟ لبخند رو لبش محو شد. حرف از مرگ نزن تهمینه. قول بده. ناچار لب زد. قول میدم تا روزی که زندم و این قلب میزنه همینقدر بخوامت. لحن حرف زدنش یه جوری محکم بود که دلم قرص شد و هر آنچه ترسوی وجودم بود پر کشید و رفت. من اون شب میونه بوسه ها و نوازش‌های عاشقانه همایون از دنیای دخترونم خداحافظی کردم. چشمم رو هم فشار دادم و از تو رخت خواب بلند شدم. همایون همونجور که رختاشو تنش میکرد نگران نگام کرد. خوبی عزیزم؟ سورکی لبخند زدم و هلهلکی لباس خواب حریر سفید رنگی که با سلیقه کنار رخت خوابم گذاشته شده بود و تنم کردم. همایون که دستمال سفید لکه‌دار شده نشون رو
تا زد و روی تاقچه گذاشت و برگشت روی دوشک دراز کشید. اخمامو در هم کردم و لب زدم: چرا نمیبریش؟ آخه اون جماعت، اونا اون پایین منتظرن. بی خیال دستشو سمتم دراز کرد. بیا اینجا ببینمت. با اینکه دلشوره ی حرف و حدیث مردمو داشتم، به حرفش دل دادم و توی آغوشش جا خوش کردم. اما آخه همایون، خاله تأکید کرد حتما اینو امشب بهشون بدیم. بی خیال پتو رو روم کشید. یکم که منتظر موندن و خبری نشد، کوتاه میان. من دلم نمیخواد کسی واسه زندگیم تصمیم بگیره. متعجب نگاش کردم. تو این 17 سال عمری که از خدا گرفته بودم و همش تو این خونه سر شده بود، ندیده بودم کسی بالای حرف خانم جون حرف بیاره. الا مادرم که اونم صدقه سری آقام هیچ وقت خدا موفق نمیشد و همیشه حرف خانم جون بود که به کرسی میشست. اما حالا این که میدیدم همایونی که نور چشمی خودشه اینجوری رفتار میکنه، هم واسم عجیب بود و هم یه جورایی شیرینی این کار همایون جوری به مساقم خوش اومد که تمام کینه اتفاقات گذشته رو شست و برد و ته دلم رو قرص کرد واسه یه زندگی جدید و به قول مادرم متفاوت. هنوز خورشید مهمون آسمون نشده بود که با صدای بحث و کلکل عمه طلعت و صنم و اختر از خواب بیدار شدم. تمام تنم کوفته بود. با تقیه که به در خورد دست باچه از جام بلند شدم. همونجور که لباس حریر سفیدم تنم بود، دستی به موهام کشیدم و لای در رو آروم باز کردم. عمه تا چشمش بهم افتاد، لبشو به دندون گرفت. خدا مرگم بده. ببین اختر، من میگم خوابن، میگی نه. دیرم شده. خجالت زده لبخند زدم. نه، عیبی نداره عمه جون. صنمو بی خیال دستشو گذاشت تحت سینم و هولم داد تو اتاق و خودش از لای در سرک کشید داخل. والا تا بوده همون شبونه نشونو میگرفتن. نه که وایسن تا آفتاب درات. عمه پس گردن اختر رو گرفت و کشون تو راه رو. بیا بیرون زن. تو حیا نداری؟ شاید بچم لخت باشه. بی توجه به بگو مگوشون دستمال نشون رو توی بخشه گلدوزی شده پیچیدم و شرم زده گرفتم سمت اختر. زنم و بخشه رو از دستم قاپید و بی خجالت جلوی چشم خودم لای دستمال رو باز کرد و نگاه کرد. عمه طلعت رو به زنم و گفت: خب خیالت راحت شد. بیا برو بذار بچم بخوابه. رنگ به روش نمونده. زنم و پشت چشمی نازک کرد و قیری به گردنش داد. والا من که مأمورم و معذور. خانم بزرگ سپرده بود بیام ببرم نشون عروس تو. زنمو که رفت عمه پشت سرش دهن کجی کرد. خانم جون بدبختم واسه بستن دهنت مأمورت کرده افریته. خندیدم و عمه کلاف سری تکون داد. برا افتاد دنبالش. وقتی برگشتم تو رخت خواب ذهنم درگیر خانم جون بود. این که تک تک اتفاقای این خونه با اون ختم میشد عین کلاف مرموزی بود که همه سر و نخوا بهش ختم میشد. تمام عمرم خانم جون واسم عزیز بود و خاطرشو میخواستم. ولی این مدت انگار حس قلبی مادرم نسبت بهش به منم سرایت کرده بود. احساس غرور میکردم از اینکه همایون خلاف دستور خانم جون عمل کرده. همونجور که لبخند رو لبام بود پلکامو رو هم گذاشتم و به خواب عمیقی فرو رفتم. نزدیکای ظهر بود که با نوازشای همایون از خواب ناز بیدار شدم. انگار که مهرش بیشتر از قبل دلم نشسته بود و حس میکردم قدرتمندترین مردیه تو کل دنیا وجود داره. لبخند زد. نمیخوای پاشی عروس خانوم؟ صنداداشت صبونه آورده ها، گرچه الان دیگه وقت ناهاره. خجالت زده از رخت خواب دل کندم و همونجور که چشمم به مجمع بزرگ مسی کنار رخت خواب بود خندیدم. تو عمرم تا این ساعت نخوابیده بودم همایون. با آفتاب لگن جلوی در دست و صورتمو شستم و کنار همایون نشستم. کاسه کاچی رو سمتم گرفت. بخور واسط خوب عزیزم. ذوق زده کاسه رو ازش گرفتم و همونجور که طعم شیرینشو مزه می‌کردم لب زدم: فردا باید برم مدرسه. همایون شوکه نگام کرد و رفته خندش گرفت. داری شوخی میکنی؟ نگو که نمیدونی عروس نباید تا 40 روز از اتاقش بیاد بیرون. اخمامو تو هم کردم. اون واسه عروسای معمولیه. نه منی که امتحانای سورس سومم تو راهه. همونجور که میخندید با آفتاب لگن دم در اشاره کرد و گفت: دلم میخواد قیافه مادرمو وقتی ببینم که میشنوه عروسش فردای مجلس عروسی حرف از مدرسه رفتن میزنه. وقتی که اون واسش آفتاب لگن آورده تا نخواد حتی تا مسترا بره. هرسی مشتی حواله بازوش کردم. همایون نخند، من همینجوریشم کلی عقب افتادم امسال. به خدا سال آخرمه. بعدش باید واسه امتحان دانشگاه درس بخونم. همایون جدی نگام کرد. باشه عزیزم، نگران نباش. یه جوری حلش میکنم. بهت قول میدم. با اینکه میدونستم قولش قوله و میشه رو حرفش حساب کرد، ولی ته دلم شور میزد. میدونستم عمم کوتاه بیاد، خانم جون عمرن کوتاه بیا نیست و شدیداً مخالف درس خوندن زن جماعته.
بعد از صبحونه همایون رفت تو حیاط تا کمک مردای خونه بساط عروسی رو جمع جور کنه. لابلای لباسای کمد دنبال حوله حمام میگشتم که ضربه‌ای به در خورد و تا خواستم جوابی بدم، عمه در رو باز کرد. قربونت برم، چی کار میکنی؟ دست به جنبون، باید تموم کنی. الان است که مهمونا برسن. تموم هوش و حواسم پی در اتاقی بود که خونه من حساب میشد و عین در طویله بی هوا باز میشد. کفری نفسمو بیرون دادم. دنبال حوله میگردم عمه. نمیدونم کجا گذاشتنش. عمه اومد کنارم و کشوی وسطی رو باز کرد. اینها، اینجاست. مینا واسه چیده. سورکی لبخند زدم. حس خوبی به این که نمیدونستم وسایلم کجا چیده شده نداشتم. ولی دلم نمیومد چیزی به عمه بگم. هولکی و زیر نگاه منتظر عمه بخچه حمام بستم و رفتم پایین. نزدیکای عصر بود که کت و دامن سفید خرید عروسی رو تن کردم و آرایش ملایم و نه چندان ماهرانه‌ای روی صورتم نشوندم. مراسم پاتختی زنونه بود و من حتی واسه ناهارم همایون رو ندیده بودم. بالای مجلس کنار عمه و خانم جون نشسته بودم و تموم فکر و خیالم پی درسای نخونده فردا بود. مراسم پاتختیم در کمال آرامش تموم شد. واسم عجیب بود که زنمو دیگه نه حرفی میزد نه کنایه‌ای بارم میکرد. بعد از رفتن مهمونا عمه خوشحال و سرخوش جعبه های کادو رو روی هم سوار کرد. ظرف و ظروفو میرم میچینم تو مطبخ. پول و طلاها رو هم تو بردار ببر بده به شوهرت تا بزنه به زخم زندگیتون. یه حسی ته دلمو قلقلک میداد. حس عجیبی که مادرم همیشه ازش حرف میزد و من تا اون روز درکش نکرده بودم. حس استقلال. دلم میخواست یه مطبخ سوا واسه خودم داشته باشم. ولی نه روی اینو داشتم که چیزی بگم، نه دل و جرأتشو. پول و طلاها رو از عمه گرفتم و ازش تشکر کردم. تا شب که همایون بیاد 1000 بار هدیه‌های پاتختی رو دسته کردم و شمردم. و تو خیالم واسهشون نقشه کشیدم. هوای یه خونه نقلی بد افتاده بود به سرم. ولی میدونستم شدنی نیست. راهی که زنموی کوچیکم چند سال پیش رفته بود و به بنبست خورده بود. با صدای داد و هوار عمه دسته پول از دستم افتاد و ترسید قلبمو چنگ زدم. هیچ میدونی چی میگی؟ میخوای مردم پشت سرمون حرف در بیارن؟ نمیشه. اصلا نمیشه همایون. همایون سعی داشت آرومش کنه. ولی عمه لحظه به لحظه صداش بالاتر میرفت. میدونستم بحثشون سر مدرسه رفتن منه و همین ترسمو بیشتر میکرد. صدای پاشون که تو را پله پیچی ترسیده پول و طلاها رو پشت متکا قایم کردم. عمه بی هوا در اتاقو باز کرد. تهمینه، این پسره نادون چی میگه؟ تو نمیدونی عروس نباید تا 40 روز پاشو از خونش بذاره بیرون؟ اون وقت تو میخوای بری مدرسه؟ اصلا زن شوهردارو چه به درس و کتاب؟ مظلوم از جان پا شدم و روبروش وایسادم. عمه جون، خودتون میدونید که من آرزوم طبیب بشم. اگه مدرسه نرم که نمیشه آخه. با صدای بغض کرده من کمی وا رفت. ولی اخماش هنوز تو هم بود. عمه فدات شه. جواب خانم جونو چی بدم پس؟ شگون نداره بری بیرون. تو الان چله داری. همایون از آروم شدن عمه شیر شده اومد جلوتر. خانم جون با من مادر. هرچی بهت گفت بگو شوهرش خواسته با اون طرفی. عمه نگاه چپ چپی بهش انداخت. جواب مردمو چی بدم؟ والا دل خودمم آروم نمیگیره. اصلا شگون نداره. نمیشه 40 روز صبر کنی بعد بری. زیرکانه کنارش وایسادم و لب ورچیدم. اینجوری که از امتحانام عقب میافتم. زحمت 1 سالم به باد میره عمه. کلاف سری تکون داد. من نمیدونم. جواب غضب خانم جون با خودتون دوتا. اینو گفت و دلگیر از اتاقمون رفت. همایون با خنده در اتاقو بست و من ذوق زده پریدم بغلش. یعنی تموم شد. فردا میتونم برم مدرسه. همایون موهامو به هم ریخت و از خودش جدام کرد. واسه جناب عالی بله. ولی من بیچاره باید از این به بعد وایسم جلوی تیر و ترکش خانم جون. شیطون خندیدم. خب مردی گفتن، زنی گفتن. بایدم بار زندگی رو دوش تو باشه. خندید و ولو شد رو زمین. ماشاءالله زبونت هم درازه ها. ذوق زیادی داشتم. ولی نمیدونم بیشتر واسه نشوندن حرفم به کرسی بود یا ادامه دادن درسم. با اینکه بازم ته دلم از خانم جون ترس داشتم، ولی پشتم گرم بود به حضور همایون و حمایتاش. عمه و منیژه مشغول آماده کردن شام بودن که دویدم سمت خونه آقام تا وسایل مدرسه‌مو بیارم. صدای مادرم و نسیم از آشپزخونه می اومد. همونجور که پا تند کردم سمت اتاقم مادرمو صدا زدم. دل تو دلم نبود خبرها رو بهش بدم و ذوق تو چشماشو ببینم. کتابامو رو هم تلمبار کردم و رو پوش مدرسه‌مو انداختم روی دستم. دختر، این وقت شب اینجا چی کار میکنی؟ سوفده نگاش کردم. اومدم وسایل مدرسه‌مو بردارم. چشماشو تنگ کرد و مشکوک نگام کرد. به همایون گفتی؟
آره، حتی عمه هم میدونه. رفته رفته لبخند قشنگی رو لباش نشست که شاید خیلی سال بود ازش ندیده بودم. پس خانم جون چی؟ ذوق زده گونه‌ش رو بوسیدم. همایون گفت خودش باهاش حرف میزنه. نمه‌اش نشست تو چشماش. گفتم که همایون تو منی 2000 با کل مردای این خونه فرق داره. قدرشو بدون دخترم. حواست باشه تو زندگیت یه کاری نکنی از کردش پشیمون بشه. اولویتت زندگیت باشه بعد درست. تون سرمو تکون دادم. چشم، خیالتون تخت. برم دیگه، دیر وقته. اون شب ذوق تو چشمای مادرم ذوقمو بیشتر کرد. شامو همگی پایین خوردیم و عمه همچنان تو قیافه بود و همایون سعی میکرد با شوخیاش یخ بینمون رو آب کنه. بعد از شام کمک منیژه سرپا رو شستم و دویدم تو اتاقمون. همایون نبود و حس میزدم واسه دلجویی از عمه رفته باشه. برنامه کلاسی فردا رو آماده کردم و ذوق زده روپوش مدرسم رو به در کمد آویزون کردم. ساعت از 12 گذشته بود و چشمام سنگین شده بود. اما هنوز خبری از همایون نبود. با اینکه خوابم می اومد و کله سحر باید بیدار می شدم، ولی حرف مادرم مدام تو سرم تاب می خورد. نباید زندگیمو فدای درسم می کردم. اولویت اول من همایون زندگیم بود. بعد درس. تشکمونو پهن کردم و منتظرش نشستم. یکم طول کشید تا همایون برگرده. ولی وقتی در اتاقو باز کرد و با دیدنم لبخند نشست رو لباش، گل از گلم شکفت. بیداری عروس خانوم. پشت چشمی نازا کردم. بدون تو که خوابم نمیبره آخه. وقتی لبخند رو لبش عمق گرفت به خودم و اینکه دارم افسار زندگیمو تو دستم میگیرم امیدوار شدم. هرچند من این حرفا رو واقعا از ته دلم میزدم و همایونو عاشقانه دوست داشتم. اون شب سعی کردم عین شب قبل خجالتی و کمرو نباشم و حتی یه ذره هم شده عین خود همایون گرم رفتار کنم. هوا هنوز تاریک بود که ساعت کوکی بغل رخت خوابم با صدای گوشخراشی شروع کرد به زنگ زدن. شاید 1-2 ساعتی بود که خوابیده بودم و هنوز تنم تشنه خواب بود. ولی مجبور بودم از رخت خواب دل بکنم. واسه اینکه همایون از خواب بیدار نشه هلهلکی تو تاریکی زنگ ساعت رو قطع کردم و بخچه حمامم رو زیر بغلم زدم. فرا افتادم سمت حمامی که طبقه پایین ته راه رو پشت مطبخ بود. من یه زن متأهل بودم که نمیخواستم از آرزوهام بگذرم و نه حاضر بودم زندگیمو فداش کنم. سخت بود میزون نگه داشتن تو کفه این ترازو. ولی من هر جور که شده بود باید از پسش برمی اومدم. وقتی بی سر و صدا حمام کردم و نوک پا برگشتم تو اتاق، هوا روشن شده بود و همایون لباس پوشیده منتظرم نشسته بود. متعجب نگاش کردم. چرا اینقدر زود پا شدی همایون؟ دستشو از دو طرف کش داد و خمیازه‌ای کشید. انتظار نداشتی که تنها بذارم بری. تو دیگه الان زن متأهلی. مردم این محلم که ماشاءالله دهنشون عین در گاراژ حسن آقا همیشه خدا بازه. لبخند زدم. آخه خسته‌ای، میتونستی بیشتر بخوابی. پا شد و همون جور که میرفت سمت در به لباسام اشاره کرد. وقت واسه خواب زیاده عزیزم. زود بپوش، پایین منتظرتم. همایون تنها پسر این خونه بود که دانشگاه رفته بود. یادمه وقتی دانشگاه قبول شد عمه طلعت حسابی ذوق میکرد و سر از پا نمیشناخت. ولی حاج موسی پدر همایون راضی نبود و همش به جونش غر میزد که مرد باید خاک بازار بخوره. خدا یه دونه پسر داده به ما، اونم هوای درس و کتاب برش داشته. هیچ کسی پشتش وای نستاد، حتی عمه‌ای که هر جا نشست پوز دانشگاه رفتنشو به همه داد و همایون یکی و تنها جلوی همه وایساد تا بتونه درس بخونه و واسه خودش سری تو سر در بیاره. یادمه وقتی داداش جمیلم عین تمام پسرای محل رفت کارگاه نجاری بر دست آقا میستاد تا کار کنه. همایون بهش گفته بود خوشش نمیاد بازاری بشه، دلش میخواد ادارجاتی باشه. هنوز اون روز یادمه که جمیل حرف همایون رو واسه آقام آورد و تا مدت‌ها شده بود مسحکه دستشون. حالا که خوب فکر میکنم میبینم انگار که همایون حسابش از همه مردای این خونه سواست. حتی عمو مسعودی که میشد گفت اوضاعش از بقیه بهتره و به ساز دل زنش بیشتر میرقصه. از داشتن همایون یه جورایی به خودم میبالیدم. انگار که نوک قله قاف و فتح کرده بودم. حقم داشتم. آخه منم تنها دختر اون خونه بودم که داشت دیپلمش رو میگرفت و تنها زنی که میخواست بره دانشگاه. با لبخند پت و پهنی که از رو لبم کنار نمیرفت، رو پوش سفید سرمه‌ای متنم کردم و جوراب شلواری سفیدم رو پوشیدم و موهای بلندم رو بافتم و روبان سفیدم رو بالای سرم بستم. اونقدر ذوق داشتم که بی خیال صبونه شدم و کیفمو انداختم رو دوشم و دویدم سمت حیاط. صبح کله سحر بود و همه خواب بودن و جز صدای گنجشکای حیاط صدایی نمی اومد. همایون در حیاط و چارتاق باز گذاشته بود و توی اتومبیل منتظرم نشسته بود. کفشای پاشنه 3 سانتیمو پوشیدم و نوک پا دویدم سمت اتومبیل. بودو دختر خوب، دیرت شده.
کنارش نشستم و قدردان نگاش کردم. دست درد نکنه واقعا. میدونی تاول پاهام هنوز خوب نشده. نمیدونم اگه نمی اومدی چجوری میخواستم برم. همونجور که اتومبیل رو روشن میکرد از تو جیب کتش لقمه‌ای به نسبتم بزرگی در آورد و گرفت سمتم. میدونستم بی‌ناشتایی میای بیرون. حسی که با دیدن اون لقمه نون پنیر گردو بهم دست داد یه حس عجیب و متفاوت بود. رفتارای همایون عجیب به دلم میشست. این توجه کردناش، این حواسش به همه چیز بودناش، این حمایتاش خیلی واسم شیرین بود. لقمه رو از دستش گرفتم و با ولع گاز بزرگی بهش زدم. همایون که واسه بستن در حیاط پیاده شد، از تو آینه اتومبیل دیدم که پرده اتاق خانم جون تکون خورد و حرکات دستپاچه و عجول همایون نشون میداد که اونم متوجه شده. به زور لقمه‌ای تو دهنم و قورت دادم و همایونم همزمان اومد و کنارم نشست. دلهوری بدی به جونم افتاده بود و لرزش دستای همایون حین رانندگی حالمو بدتر میکرد. با اینکه خودم از خانم جون میترسیدم و حساب میبردم، ولی دلم نمیخواست باور کنم که همایونم همین حسو داره. آروم جوری که انگار صدام از ته چاه در میومد گفتم: تو هم ازش میترسی؟ بدون اینکه نگاهش از خیابون خلوت برداره اخماشو در هم کرد. من از کسی نمیترسم، فقط دوست ندارم کدورتی پیش بیاد. مظلوم سر به زیر انداختم. اما من خیلی ازش میترسم. همش دلشوره دارم که نکنه یه کاری کنه و نذاره درسمو بخونم همایون. با اینکه هنوزم در همو گرفته بود لبخند بیجونی زد و نیم نگاهی بهم انداخت. تهمینه جان، تا منو داری نباید قصه این چیزا رو بخوری. بهت قول دادم سر قولم هم هستم. مادر بچه‌های من باید طبیب باشه. همایون که حرف میزد انگار غم عالم از دلم رخت می‌بست و میرفت. میشدم یه دختر بچه 6 ساله که هیچ درد و غمی نداره. وقتی سر خیابون مدرسه از اتومبیلش پیاده شدم بهش قول دادم قصه هیچی رو نخورم. خیابون خلوت بود ولی بچه‌های مدرسه تک و توک منو کنار همایون دیده بودن و حتم داشتم خبرش ظهر نشده کف دست ناظم مدرسه بود. دلم خوش بود به اینکه روزای آخر سلسه و کسی نمیتونه واسم مشکل ساز بشه. چشمم به تخت سیاه و نوشته‌های معلم بود، ولی فکرم پی خانم جونی که بیشک با توپ پر به انتظارم نشسته بود که نادره سوغلمه‌ای به پهلوم زد. دختر، حواست کجاست؟ تا الان 3 بار خانم احمد بود بعد نگات کرده. دستپاچه خودم رو جمع و جور کردم و چش دوختم به نوشته‌های توی کتاب. با صدای زنگ و همه بچه‌ها نفس عمیقی کشیدم و خیالم که از پرت شدن حواس معلم تخت شد خودم رو کشوندم سمت نادره. امروز اصلا هیچی از درس نفهمیدم. به خدا همه هوش و حواسم پی خانم جونه. دلم عین سیر و سرکه می جوشه. نادره تنها رفیقم بود و از همه خم و چم زندگیم خبر داشت. همونجور که کتاباشو تو کیفش جا میداد خندید. بازم گلی به جمال همایون که گذاشت بیای. و الا مادرم میگفت تهمینه دیگه شوهر کرده نمیاد مدرسه. اما من امید داشتم بیای. نفس عمیقی کشیدم و هول هولکی وسایلمو تو کیفم چپوندم و پشتبند نادره از کلاس زدم بیرون. میگم تهمینه، باز خوب صورتت اونقدر ایمون نداشت که خانم ناظم بخواد باهات برخورد کنه. بی توجه به حرفای نادره همونجور که میونه جمعیت از مدرسه میزدیم بیرون هیچ و گنگ نگاش کردم. سر خیابون که رسیدیم با صدای بوق ممتد اتومبیلی از جا پریدم. چشمم که به صورت خندون همایون افتاد لبخند نشست رو لبم. نادره نیشگون ریزی از پهلوم گرفت. هانچی عروس خانم، نیشت وا شد. از صبح تا حالا که عین هند جگرخوار نشسته بودی برای دل من، همچین که چشمت افتاد به شوهرت دندونات نمایون شد. بدبخت شوهر ندیده. با خنده دستم رو پهلوم گذاشتم و نگاش کردم. نادره دختر قد بلند و سبزرویی بود که 2 تا کوچه بالاتر از خونه ما خونشون بود و خیلی سال بود با هم رفیق بودیم. چشمای قهوه‌ای روشن و بادومیش همیشه یه خدا برق شیطنت داشت و لحن حرف زدنش همیشه همینقدر رک و بی‌پروا بود. نالیدم. به خدا دلنگران خانم جونم. شوهر چیه؟ چشم ابروی اومد و با شیطنت گفت شوهر یه مرد بلنده که از قضا خوش بر و رو هم هست و چشم به راه تو اتولش نشسته. خندیدم. بیا تو رو هم میرسونی. یه جوره با نمکی دور و برشو نگاه کرد. تو شوهر کردی دلت به یه چیزی خوشه. قید درس و مدرسه رو زدی. من بدبخت خاک تو سر دلم به چی قرص باشه که پی غضب خانم محمدی رو به تنم بمالم و بیام بشینم برای دل تو و همایونت. نه خیر، لازم نکرده. همین پیاده برم بهتره. نادری که پیاده راهشو گرفت و رفت پاتون کردم سمت همایون. چه عجب دل کندی از درس و مدرسه خانم طبیب. سوح زده نگاش کردم. سلام، نگفته بودی میای دنبالم؟
لبخند شیرینی زد و اتومبیل رو روشن کرد. بنده نوکر در اختیار شما بانو. از امروز تا روزی که درس تموم بشه خودم میبرم و میارمت. نگاش کردم. آخه مگه تو کار و زندگی نداری؟ من این راهو چند ساله میرم و میام. خیال تخت باشه چیزیم نمیشه. زیر چشمی نگام کرد. زندگیم تویی. در حالی که ته دلم قنداب میشد، چش دوختم به راهی که رفته رفته نزدیکتر میشد به خونه. تهمینه جان، اگه رفتیم خونه و خانم جون حرفی زد، سعی کن تون جوابشو ندی. هرچی باشه بزرگتر ماست. نفس عمیقی کشیدم تا به دلهره و نگرانیم غلبه کنم. مگه چیزی گفته؟ من باهاش حرف زدم و آرومش کردم. ولی خب با شناختی که ازش دارم میدونم تا با خودتو حرف نزنه کوتاه نمیاد. نمیخوام یزک دست اینو اون بدیم. پس مراعات سنشو بکن و هرچی که گفت بگو چشم. مهم اینه که من پشتتم و کمک میکنم درس بخونی. سورکی لبخندی زدم. چشم، هرچی تو بگی. تا برسیم خونه 1000 بار تو دلم با خانم جون بگو مگو کردم. کاری که هیچ وقت تو زندگیم نکرده بودم. همایون که تو کوچه پارک کرد قلب بیچارم به تب و تاب افتاد. از اینکه اینقدر ازش میترسیدم متنفر بودم. اما بیشتر از ترسی که به جون خودم افتاده بود از نگرانی تو نگاه همایون نفرت داشتم. حس بدی بود این که تمام آدمای زندگیم اونقدر سفت و سخت از خانم جون ترس داشتن. نمیدونم چطور این موضوع رو تا قبل از اینکه ازدواج کنم اصلا متوجه نشده بودم. و حالا بعد از ازدواج اینقدر واسم پررنگ شده بود و انگار از خواب غفلت پا شده بودم. وقتی قدمای لرزونمو گذاشتم تو حیاط و پشت قامت بلند همایون پناه گرفتم تا از چشمای تیزبین خانم جون در امان باشم، از خودم و احساس عجز و ناتوانی که کل وجودمو گرفته بود متنفر شدم. دستام تو مشت همایون اسیر شده بود و پشت سرش قدم برمی داشتم که با صدای پرتحکمش بند دلم پاره شد. نهار شوهرتو که دادی، بیا کارت دارم. آب دهنمو با ترس خورد دادم و چرخیدم سمت پنجره اتاقش. اخماش تو هم بود و صورت پرچین و چروکش بیشتر از همیشه چین داشت. سلام خانم جون. چشم. نهار بخوریم سری میام. خانم جون بدون اینکه نگاهی به همایون بندازه لب زد. خودش تنها. وقتی برگشت تو اتاق و چفت پنجره رو انداخت، همایون نگران نگام کرد. با اینکه قالب تویی کرده بودم لبخند زدم. او چه خبرت آقا همایون؟ حالا سرمو که نمیخواد ببره اینجوری وحشت کردی. فوقش یکم گوشمو میکشه دیگه. سورکی لبخندی زد و دست تو دست هم راه افتادیم سمت خونه. اما آبگوشت بار گذاشته بود و من وقتی سفره پهن ناهار و چشمای منتظر اهالی خونه رو دور سفره دیدم، تازه یادم اومد وظایف دیگه‌ای هم تو خونه دارم. هولکی رختامو عوض کردم و بلوز گل و گشاد و شلوار گلدارمو پام کردم. و دویدم پایین. همایون کنار آقاش نشسته بود و عمه داشت گوش میکوبید. خجالت زده کنار عمه نشستم. ببخش عمه جون، همه زحمت‌ها افتاد گردن شما. از امشب نهار فردا رو آماده میکنم، بعد میرم سراغ درسم. عمه طلعت هنوزم اخماش در هم بود، ولی میدونستم ته دلش هیچی نیست و تموم این اخم و تخمش واسه اینه که جلوی خانم جون سکه یه پول شده. بی این که نگام کنه لب زد. کی در روز 2 روزه کار کنه؟ هنوز نمردم که چله سر نیومده بخوای کلفتی کنی. تا بوده همین بوده. تو صدا شکه های دلخوری موج میزد. همایون بهم چشم انداخت که چیزی نگم تا بیشتر از این دلخور نشه. تمام مدتی که نهار میخوردیم فکرم پی خانم بزرگ بود. هولکی سفره رو جمع کردم و تنهایی سرفرو شستم. همایون کنار آقاش نشسته بود که منیژه واسهشون چای برد. نم دستامو با لبه پیرهنم گرفتم و از خونه زدم بیرون. تو سرم 2 تا 4 تا میکردم تا ببینم چی جوابشو بدم. نفهمیدم که رسیدم به آسونه در اتاقشو. نفس عمیقی کشیدم و به خودم دلداری دادم که دیگه اون دختر بچه 4 ساله نیستم که خانم جون بتونه واسه زیاد از حد تو کوچه رفتنم تنبیهم کنه. ضربه آرومی به در زدم و منتظر شدم اجازه بده وارد شم. و وقتی جوابی نگرفتم آروم درو هل دادم. روی صندلی فلزی قدیمیش نشسته بود و زور زده بود بهم. دندونام رو هم فشار دادم تا ترس نشینه تو دلم. بیا تو، تا کی میخوای لای در وایسی؟ سورکی لبخند زدم و وارد اتاق شدم. با ته عصاش به متکای روبروش اشاره کرد. بشین دیگه. بی حرف جایی که گفته بود نشستم و سرمو زیر انداختم. سکوت بینمون آزارم میداد. یاد روزی افتادم که مادرم خبر داد جواد بی خداحافظی رفته جنوب و فقط یه دست نوشته گذاشته تو اتاقش. اون روز آقام و خانم جون عین اسفند رو آتیش بودن. جواد 1 سالی از همایون کوچیک‌تر بود. و درست از وقتی که حرف و حدیث ازدواجش با منیژه افتاد سر زبونا، ساز ناسازگاری کو کرد و جوفاشو کرد توی کفش که میخوام برم جنوب واسه کار. یادم تنها کسی که پشتش در اومد مادرم بود.
و درست از همون 3 سال پیش که جواد رفت، میونه خانم جون و مادرم از همیشه خرابتر شد. اگه میدونستم تو هم عین اون مادرت 7 خطی، عمرن کمک نمی‌کردم این بسته از سر بگیره. با صدای خانم جون از فکر بیرون اومدم. با تعجب نگاش کردم. آخه خانم جون، من که... نپر وسط حرف من بچه. این زن چی به تو یاد داده؟ خجالت زده دوباره سرمو انداختم زیر. اون از برادرت که معلوم نیست داره اونجا چه غلطی میکنه. اینم از تو که هنوز هیچی نشده، پا شدی رفتی پی درس و کتابت. آقات خبر داره؟ با ترس آب دهنمو قورت دادم. همایون فعلا کلش باد داره، حالیش نیست. تب عشق و عاشقیش که خوابید اون وقت میفهمه چه گویی خورده. صدای خانم جون زمخت و محکم بود، جوری که وقتی داد میزد حس میکردم 4 ستون بدنم میلرزه. تو هم لنگه همون مادر بیعقلتی. پسر دست گلمو انداختم تو دامنش. بس که هر که از راه رسید گفت دختر زرنگیه. خوب است. من که تو این 30 سال جز شر و مکافات ازش چیزی ندیدم. از حرفایی که پشت سر مادرم میزد بغض کلمو گرفته بود. دلو زدم به دریا و پریدم وسط حرفش. خانم جون، من هم درسمو میخونم، هم به زندگیم میرسم، هم هوای شوهرمو دارم. شما نگران چی هستید؟ اخماشو در هم کرد. تو خامی دختر، حالیت نیست. تو همین خونه هستن آدمایی که واسه شوهر دست گل دندون تیز کرده باشن. اون وقت توی ساده احمق به هوای درس و مدرسه هی را بیفت تو کوچه خیابون. حرفاش حسابی به تیریج قبام برخورده بود و دیگه تحمل نداشتم بشینم هرچی دلش میخواد بهم بگه. اخمامو در هم کردم و از جام بلند شدم. خانم جون، من خودم خوب میدونم چشم کیا پی زندگیمه و بلدم با چنگ و دندون ازش مراقبت کنم. خیالتون تخت. اینو گفتم و همون جور که از اتاقش بیرون میرفتم شنیدم که پشت سرم داد زد. جوجه رو آخر پاییز میشمارن تحمین خانم. ببینیم و تعریف کنیم. هوای آزاد حیات که خورد به پوست صورتم، عین یخ وا رفتم و بغضم شکست. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. ترس و دلهوره بدی افتاده بود به جونم. من از اعماق وجودم خاطر همایون رو میخواستم و حاضر نبودم واسه درس و مدرسه از دستش بدم. وقتی برگشتم تو اتاقمون همایون یه گوشه دراز کشیده بود و قیلوله میکرد. بالا سرش نشستم و زل زدم به تار بلند مژه‌هاش. هیچ چیزی ارزش اینو نداشت که بخوام سرش با زندگی، با عشقم قمار کنم. ولی حاضرم نبودم واسه این ترس از خودم بگذرم. باید از پسش برمی اومدم. باید همون جور که بهترین زن دنیا میشدم واسه همایون و بهترین عروس دنیا واسه عمه طلعت میرسیدم به اون چیزی که دلم میخواست و به همه ثابت میکردم میشه زن بود و از خودت نگذشت. از اون روز به بعد سعی کردم از خوابم بزنم تا بتونم کمک حال عمه باشم و حس نکنه چون عروسش میره مدرسه به کار خونه نمیرسه. 2 هفته باقی مونده به امتحانای سورس آخر و من هر روز صبح کله سحر پا میشدم و قبل از رفتن به مدرسه خونه رو آب و جارو میکردم و بساط ناهار رو آماده میکردم تا همایون بیدار بشه و ببرتم مدرسه. گاهی شبا پاگوشا خونه این و اون دعوت میشدیم و من میونه جمع میدیدم که خانم جون رفتارش به شدت با هم سرد شده، در حدی که مشغول به کار شدن همایون تو دانشگاه ملی رو هم از چشم من میدید. و چند باری از زبون عمه و مادرم شنیدم که خانم جون پشت سرم غرغر میکنه که همایون رو از راه به در کردم. اما من تنها کاری که ازم برمی اومد این بود که یه گوشم در باشه و یه گوشم دروازه. به هر سختی که بود امتحانای سورس آخر رو رد کردم و مدرسم تموم شد. تابستون اون سال عمه پیله کرده بود که بافتنی یاد بگیرم. نمیدونستم این هم یکی از حربه‌های خانم جونه واسه انداختن باد دانشگاه رفتن از سرم. اما همایون واسه درس خوندنم ذوق داشت. شبا که خسته و کوفته از کار خونه میچپیدم تو اتاقی که اسمشو گذاشته بودن خونه همایون. با دل خوش و خجسته کتابامو باز میکرد و تا جایی که میتونست با هم کار میکرد. گاهی کم میآوردم و خسته میشدم و حرفای روسانه عمه رو مغزم اثر میذاشت که زن باید بچه بیاره. درس و مدرسه به چه کارش میاد؟ ولی وقتی همایون از زنای دانشگاه تعریف میکرد و چشماش برق میزد، دلم میخواست منم یکی از اونا باشم. دلم میخواست وقتی همایون از اوضاع مملکت میگه منم یه چیزایی سرم بشه و حرفی واسه گفتن داشته باشم. کل 3 ماه تابستونو به ساز عمه رقصیدم و بافتم واسه همایون و خودم و باقی اهل خونه. شبا که اهالی خونه به خواب میرفتم من میشستم پای درس و کتاب تا بتونم تو امتحانات دانشگاه شرکت کنم. روزی که همراه همایون رفتم دانشگاه و امتحان دادم ناامید بودم. شبی چند ساعت درس خوندن چیزی نبود که بشه باهاش طبیب شد و به جایی رسید. زندگی از چند طرف انتشار آورده بود و تیر خلاص وقتی بهم خورد که ناخواسته حرفای خانم جون رو شنیدم.
اواخر تابستون بود و من گوش به زنگ جواب دانشگاه روزا رو شب می‌کردم. زنای خونه چند تا صندوق گوجه تو حیاط ردیف کرده بودن، واسه رب درست کردن و منم ناچار باید کمک می‌کردم. بغل دست محبوبه کنار شیر آب نشسته بودم و گوجه‌های له رو سوا می‌کردم. چند قدم اون طرفتر مادرم و عمه زبیده و بقیه گوجه‌ها رو قاچ می‌زدن و توی دیگ می‌ریختن. تحمین عمه، بپر از خانم جون، ظرف نمکشو بگیر بیا، معلوم نیست طلعت کجا گیر کرده. با غرغرای عمه زبیده از جام بلند شدم و دستمو با پشت بلوزم خوش کردم و دویدم سمت خونه خانم جون که عمه طلعت چند دقیقه قبل از من رفته بود به یه ظرف نمک. بوی گوجه پخته شده و چوب سوخته کل محله رو برداشته بود. پاتوان کردم سمت مطبخ خانم جون که صدای عمه از اتاق به گوشم خورد. خانم جون، نزن این حرفو. تحمینم عین دختر خودم. خدا رو خوش نمیاد عیب میذاری روش. با شنیدن اسم خودم گوشم تیز شد و فضولیم گل کرد. نوک پا قدم برداشتم و پشت در اتاقش گوش وایسادم. دروغ میگم. والا 4 ماه عروسی کردن هنوز خبری نشده. اون وقت که میگفتم عروس چله‌دار نباید پاشو از خونه بذاره بیرون واسه این بود. بفرما طلعت خانم. عروست عیبدار شد. بشین ببین کی واسط نوه میاره. با شنیدن حرف خانم جون عرق سرد نشست روی تیره کمرم. من توی این 4 ماه به تنها چیزی که فکر نمی‌کردم بچه دار شدن بود. نه که نخوام. یعنی اصلا وقتشو نداشتم که بهش فکر کنم. با صحبت‌های عمه طلعت از فکر و خیال بیرون اومدم. خانم جون، هنوز که چیزی نشده. این بدبختا فقط 4 ماه عروسی کردن. بذار لااقل 1 سال بشه بعد شروع کن از این حرفا بزن. چی میگی تو طلعت؟ انگار این دختره مخ تو هم شستشو داده. والا کل دخترای این خاندان همون شب اول نطفه بچه‌شون بسته میشد. جز عروس این زبیده سادلو که اونم صدقه سری گلبانو شد عروس این خونه. وگرنه ما از این چیزا نداشتیم. فکرم رفت یه محبوبه بیچاره که نوه خاله مادرم بود و مادرم یه جورای اسباب آشنایی محمد و محبوبه شده بود. تو همونها گیربایی دلشوره افتاد به جونم. درسته که تو این 4 ماه به بچه دار شدن فکر نکرده بودم. ولی واسه بچه دار نشدنم اقدامی نمی کردم و همین ترسمو چند برابر می کرد. با صدای لرزون عمه از فکر در اومدم. خانم جون، نفوس بد نزن تو رو خدا. همه که قرار نیست عین هم باشن. دختر بیچاره عین زن 50 ساله کار میکنه که کسی نگه زن نباید درس بخونه. ایشالا همین امروز فردا با خبر آبستن شدنشم کام هممون شیرین میشه. دختری بیعقل. این دختره با زبون سمتریش تو هم عین پسرت خام کرده طلعت. پس فردا که راهش به دانشگاه و کوفت و زهر مار باز شد دیگه نمیشه امیدی به بچه دار شدنش داشت. حالا هی بشین حلوا کن تا دهنت شیرین شه. با صدای پایی که به خونه نزدیک میشد دویدم سمت مطبخ و چشمم رو هم فشار دادم. بغض چنگ انداخته بود به گلوم و دلم شور میزد. تحمینه. معلوم هست کجایی عمه؟ بده به من این قوطی نمکو. از اینکه اینقدر لفظش شده بودم صدای عمه زبیده در اومده بود. دستپاچه ظرف نمکو بهش سپردم و پشت سرش از مطبخ زدم بیرون. اونقدر حالم خراب بود که تمام مدتی که درگیر صندوق گوجه ها بودیم حساب روزای ماهو 2 باره و 3 باره از سرم میگذروندم. ببینم چند تا عادت ماهانه ازم گذشته که من زن همایونم. دم غروب بود که کارمون تموم شد و من عین مرغ سرکنده بیقرار پناه بردم به اتاقک بالای خونه عمه. اون شب همایون دیر اومد و من دل تو دلم نبود واسه دیدنش و باهاش در میون گذاشتن چیزایی که شنیده بودم. همایون بعد از ظهر تو دفترخونه چاپ کتاب کار میکرد و به قول خودش فقط واسه علاقه قلبیش به خوندن و نوشتن بود. آخرای شب بود و هنوز همایون نیومده بود. رفتم کمک عمه تا بساط شام 3 نفرشونو جمع کنم. آخه خودم منتظر همایون مونده بودم و لب به غذا نزده بودم. اخماش در هم نبود ولی لبای آویزونش نشون میداد حرفای خانم جون خاطرشو مکدر کرده. عمه طلعت واسم خیلی عزیز بود و خوش نداشتم ناراحتیشو ببینم. همین که هیچ کدوم از حرفای خانم جونو برام نمی آورد خودش یه دنیا ارزش داشت. اهل خونه واسه خواب حاضر میشدن که بالاخره سر و کله همایون پیدا شد. لبخند شیرینش عین همیشه رو لباش بود. تو آسونه در مطبخ وایسا تا من بساط شام دیر وقتمونو تو سینه بچینم و ببره بالا. کتتای صاف و یه دست رو توی بشقاب چیدم و راه افتادم سمت پله ها. همایون پشت سرم راه می اومد و خونه غرق در تاریکی و سکوت بود. در اتاق که بسته شد اخمامو در هم کردم. همایون، هیچ معلومه کجایی آخه؟ شب از نیمه گذشته. بی خیال خندید و کت توسی رنگش رو از تنش در آورد و همونجور که کراوات مشکیشو شلتر میکرد لب زد. ببخشید،
امروز چاپ داشتیم، خیلی سرمون شلوغ بود. اخمامو بیشتر در هم کردم که به حالت تسلیم دستاشو بالا برد. ببخشید تو رو خدا عزیزم، حق داری. سعی میکنم دیگه تکرار نشه. ولی زیادم بد نشده. ببین شاممونو 2 نفری تو خونمون میخوریم. شاید اگه وقت دیگه غیر از اون شب بود، از این حرفش ذوق میشه ته دلم و دل میدادم به دلش. ولی اون شب دلم پر بود از کینه و غم. کینه خانم جونی که سر هیچ و پوچ به نوش عیب میبست و غم آبستن نشدن. با اخمایی در هم که نشستم کنار سینیا شروع کردم به لقمه گرفتن. همایون یه تای ابروشو بالا داد و کتشو انداخت رو رخت خوابای علم شده گوشه اتاق. نه، انگار یه چیزی شده که من بیخبرم. تحمین خانم، نگام کن. کنارم که نشست و دستشو گذاشت زیر چونم، بغضی که از اصل رونه کرده بود کنج گلوم ترک برداشت و شکست. همایون ترسیده و شوکه اخماشو در هم کرد. چی شده دختر؟ کسی چیزی شده؟ دایی سالمه؟ هر زده سرمو چپ و راست تکون دادم و اشکامو پس زدم. خانم جون همایون. اخماش غلیظ‌تر شد و قبل از اینکه بخواد چیزی بگه شروع کردم پشت سر هم تعریف کردن. گره اخماش که رفته رفته باز شد، گریم بند اومد. حرفام که تموم شد دستمو تو دستش گرفت و بوسید و همونطور که منو محکم به خودش میچسبوند گفت الان واسه چی داری اشک میریزی؟ واسه خاطر حرفای خانم جون؟ همونجور که اشکامو پس میزدم گفتم هم اون هم که میترسم نکنه راستی. خنده‌ای با نمکی کرد و کشیدم تو بغلش. عقلتو از دست دادی دختر. مگه چند وقت از عروسیمون میگذره؟ به مرغ و خروسم بیشتر از این مهلت میدن. میونه گریه خندیدم. اما همه خیلی ناراحته. لبخندش محو شد ولی سعی کرد به روی خودش نیاره. اونم تحت تاثیر حرفای خانم جون همیشه. تو فعلا فقط به فکر دانشگاهت باش خانم طبیب. همین امروز و فرداست که جوابش بیاد. لقمه بزرگی که واسم گرفته بود ازش گرفتم و باقی مونده اشکامو پس زدم. اون شب همایون سعی کرد با شوخی و خنده از یادم ببره چیا شنیدم. ولی اون سینی غذایی که نصف بیشترش دست نخورده موند و همایونی که تا خود صبح تو رخت خوابش قلب میزد و از این پهلو به اون پهلو میشد نشون میداد فکر اونم عین من درگیر شده. از اون شب به بعد حس میکردم دیگه جواب دانشگاه واسم 2000 ارزش نداره و تموم هم و غمم این بود که چی بخورم و چی کار کنم که زودتر آبستن بشم. و وقتی میدیدم مادرم هم بیشتر از من به فکر تقویت کردنمه، فهمیدم فقط فکر خانم جون نبوده که درگیر آبستن نشدن منه. روزای آخر تابستون بود و هوای نمه عطر پاییزی داشت. دم ظهر بود که همایون جعبه باقلوا به دست اومد خونه. چشماش برق میزد و لباش میخندید. چشمت روشن خانم دکتر. کنار عمه پای اجاق وایساده بودم که با حرف همایون حس کردم بند دلم پاره شد. توی این چند ماه اونقدر درس نخونده بودم که امید به قبولی داشته باشم. ولی خب کار خدا بود دیگه. ذوق زده بی خیال جلس و ولس سیب زمینیه توی تابه شدم و دویدم سمتش. تو رو خدا راست میگی همایون؟ قبول شدم یعنی؟ شیطون ابروهاشو بالا پایین کرد و برگه‌ای تو دستشو نشونم داد. نگاهم میخه نوشته‌های روی کاغذ بود که صدای پرحرص عمه طلعت تو گوشم پیچید. حالا دیگه خوب شد که هر روز خدا باشی بری دانشگاه. من بدبختم آرزوی نوه‌دار شدن رو به گور ببرم. اونقدری ذوق زده بودم که حواسم به اخمایی در همه عمه نباشه. شوکه نگاهمو دوختم به صورت سرخ از حرصش. همایون قبل من به خودش اومد. مادر من، دانشگاه چه ربطی به بچه داره؟ ایشالا همین امروز فردا بچه دارم میشیم. عمه عصبی زیر گازو خاموش کرد. زنی که یه پاش دانشگاه باشه یه پاش خونه، معلومه که وقت نمیکنه بچه بیاره. ای طلعت، خدا لعنتت کنه، خودت باعث صبانی این درس و کتابایی. شیرینی قبولی به کامم زهر شده بود و از طرفی دلم از عمه گرفته بود که چرا حرفای خانم جون اونقدر روش اثر گذاشته. بی حرف دویدم سمت اتاقمون و درو کوبیدم به هم و پشتش نشستم. حالا که به آرزوم رسیده بودم، حقم نبودیم بالا سرم بیاد و اینجوری زندگی به کامم زهر بشه. اینکه همایون بلافاصله پشت سرم نیومد یعنی میخواست عمه رو مجاب کنه که 4 ماه بچه دار نشدن زمان زیادی نیست واسه ترسیدن. اما خودمو که نمیتونستم گول بزنم. ترسیده بودم و همین ترس و اضطراب امونمو بریده بود. اونقدر اشک ریختم که سبک شدم و 1-2 ساعتی طول کشید تا همایون با صورتی در هم که سعی داشت لبخند زورکی مهمونش کنه وارد اتاق شد. غمزده نگاش کردم. دلم به حال مهربونی و دل بزرگش میسوخت که گیر افتاده بود بین یه مشغل خانباجی. کنارم نشست و دستشو دور گردنم حلقه کرد. باز چرا نشستی با آغوری گرفتن آخه؟ خجالت زده اشکامو پس زدم. میترسم همایون.
نکنه خانم جون درست بگه. اگه بچه‌مون نشه میدونی چه بلایی سرم میارن؟ یادت نیست میخواستن سر محبوبه بدبخت هوو بیارن؟ شانس آورد آقاش پشتش در اومد. خندید و سرمو به سینش فشرد. تو دیگه چرا؟ تو که مثلا تحصیل کرده ای، سواد داری، چرا عقلتو میدی دست اینا؟ ما فقط 4 ماه عروسی کردیم. یکم مهلت بده بابا. سرمو تو سینه پهنش فرو کردم و نفس عمیقی کشیدم تا این بغض لعنتی دست از سرم برداره. اصلا میخوای بریم پیش طبیب؟ هان، تا خیالت راحت بشه. حتی با شنیدن اسم طبیبم حالم خرابتر میشد و بغضم سنگینتر. میونه حقیق گریه هام سرمو بلند کردم و زور زدم تو چشمای عسلیش. من همایونو عین کف دستم میشناختم. ما تموم عمرمونو با هم تو این خونه سپری کرده بودیم و خنده‌دار بود که سعی داشت ناراحتی و نگرانیش رو با یه لبخند الکی ازم مخفی کنه. من از نفسای پی در پی و عمیقش، از سردی دستاش، از حاله غمی که چشماشو پوشونده بود میفهمیدم اونم نگرانه. نفس عمیقی کشیدم و از جام بلند شدم. نه، نمیخواد. چند ماه دیگه هم صبر میکنیم ببینیم خدا چی میخواد. فقط تو رو خدا به عمه یه چیزی بگو که پا پیش من نشه. دلم نمیخواد رابطمون خراب شه. با اینکه همایون صلاحمو میخواست و سعی داشت کمکم کنه، ولی انگار اون حرفش خش انداخته بود به تن غرورم. این که میخواست منو ببره پیش طبیب، یعنی اونم دلش با حرفای خانم جون لرزیده. من تنها امیدم به همایون بود، به اینکه اون بهم بگه نه، همه دارن اشتباه میکنن. تو هیچیت نیست و فقط یکم مهلت میخوای. ولی وقتی دیدم اون هم ته دلش خالی شده و فوری به فکر دوا درمون افتاده بهم برخورد. شاید غم سنگینی که رو دوشم بود باعث شده بود زیادی زود رنج بشم. و همایون منظور بدی نداشت. ولی اون حرف باعث شد خودم رو جمع جور کنم و به این راحتی ها کوتاه نیام. اون روز با هر بدبختی که بود ناهار رو کنار خانواده‌ام خوردم و وقت خواب قیلوله که شد دویدم سمت خونه آقا. مطمئن بودم مادرم تنها کسیه که تو این شرایط میتونه کمکم کنه. این همیشه تک و تنها تو اتاقش نشسته بود پای دست نوشته هاش. سنگینی نگاهمو که حس کرد سر بلند کرد و چش دوخت تو چشمام. چی شده تهمینه؟ چرا گریه کردی؟ بغضی که با دیدن مادرم دوباره لونه کرد توی گلوم رو به زور قورت دادم و آروم کنارش نشستم. دفترچه‌ای که هیچ وقت اجازه نمیداد بهش نزدیک بشیم رو بسط توی صندوقچه کوچیکش گذاشت. سر زدم تو چشمای توسی رنگ مهربونش که اون لحظه عجیب رنگ نگرانی به خودش گرفته بود و تمام اتفاقات اخیر از حرفای خانم جون گرفته تا رفتار عمه رو واسش بازگو کردم. فقط این میون حرفای همایون قلم گرفتم تا مبادا مادرم نسبت بهش حساس بشه. پرسی چشماشو رو هم فشار داد. پیرزنه، الله اکبر. ببین چه جوری دهن آدمو وا میکنه ها. حالا تو هم نشستی آغوره گرفتی که چی؟ که نکنه منم به خالم رفتم و بچم نمیشه. با این حرف مادرم عرق سر روی تیره کمرم نشست و با صده نگاش کردم. توی این مدت اصلا حواسم به خاله گلچهره و بچه دار نشدنش نبود. ترسیده بغضم ترکید. میترسم مامان گلبانو. اگه همونی بشه که خانم جون میگه. مادرم کفری از جاش بلند شد و از کوزه آب روی تاقچه یه لیوان پر کرد و واسم آورد. خدا بگم چی کارش کنه که اینجوری ترس انداخته به تن و بدن یه تازه عروس. همایون چی میگه؟ ترسیده اشکامو پس زدم و دستپاچه نگاهمو دوختم به صورت عصبیش. هیچی. میگه هنوز که چیزی نگذشته. مادرم نفس راحتی کشید و کنارم نشست و به صندوقچه فلزیش تکیه داد. بازم گلی به جمال اون مرد که معلوم نیست مرام معرفتش به کی رفته. دستم از اضطراب و نگرانی میلرزید. حالا دستپاچه یه قلاب آب خوردم. مادرم گره اخماشو بیشتر کرد. حالا لازم نکرده بشینی زانوی غم بغل کنی و آب غوره بگیری. خودم میبرمت پیش یه طبیب خوب تا خیالت راحت بشه. اون گلچهره یه بدبختم که میبینی بچهش نشد، مادرزادی که اجاقش کور نبوده که. بچه بوده یه شب تب میکنه دیر به دادش میرسن. میزنه به بدنش. طبیبم گفته واسه خاطر اونه. تو سرم دنبال یه دلیل گشتم. یه اتفاق که تو بچگیام افتاده باشه و نذاره آبستن بشم. وقتی به هیچ نتیجه‌ای نرسیدم، نفس عمیقی از سر راحتی کشیدم و از جام پا شدم. مادرم در حالی که داشت کاغذ پاره‌هاشو جمع می‌کرد، نگام کرد. فردا فرصت داری بریم بیرون؟ میبرمت پیش همون طبیبی که محبوبه رو بردم. خیلی کارش خوبه. صورتی لبخند زدم و سر تکون دادم. باشه، ولی نمیخوام کسی بفهمه. واسه همینم به همایون میگم میریم واسه ثبت نام دانشگاه. وقتی چشماشو درشت کرد و ابروهاشو بالا داد، من تازه یادم افتاد زن بیچاره
هیچ خبر نداره دختر یکی دونش که واسه دنیا اومدنه زمین و زمانو به هم دوخته تا یه همدم از جنس خودش داشته باشه و بتونه جوری بارش بیاره که همیشه آرزوش بوده، حالا پزشکی قبول شده. تلخ خندیدم. امروز جوابش اومد. دختر زبون دراز و گیس بریده‌ات طبیب میشه گلبانو خانم. نم اشک نشست توی چشماش، تنم لرزید. مادرم زن محکمی بود و حتی وقتی جواد بی خبر گذاشت و رفت ندیدم یه قطره اشک بریزه. و حالا که میدیدم واسه دانشگاه قبول شدنم بغضش گرفته، به چشمام شک کردم. هر زده از جاش بلند شد و بغلم کرد. کاری که خیلی کم پیش می اومد انجام بده. ابراز احساسات ظریفش که پشت چهره اخم و محکمش قایم کرده بود. بعد از چند دقیقه که صفر بغلم کرد ازم فاصله گرفت و رو کرد به سقف اتاق. گفتم که اگه بهم بدیش قول میدم بشه خوشبخت‌ترین دختر عالم. همزمان با گفتن این جمله قطره اشکی چکید روی گونه‌ش و زل زد تو چشمام. تو گلبانوی 30 سال پیشی که دلش نمیخواست بشینه پای دار قالی، ولی کسی پشتش در نیومد. از بغضم گرفت. با اینکه هیچ وقت عادت نداشت درد و دل کنه، میدونستم جایی که الان هست همین تا آسمون با زندگی رویاهاش فرق داره. با خنده اشکشو پاک کرد. خوشحالم که اگه باعث صبحانی باز شدن پای یه دختر دیگه به این خونه شدم، لاغر سرنوشتش با همه زن و دخترای این خونه فرق داره. مات و مبهوت نگاش کردم که دوباره بغلم کرد. نمیدونی چه حالیم تهمینه. اونقدری ذوق دارم که اگه همین الان ملک الموت بیاد بالا سرم گله نمی‌کنم. اخمامو در هم کردم و از بغلش اومدم بیرون. این چه حرفیه میزنید؟ حرفای خوب بزنید. شما 50 سالتونم نیست. الکی خندید تا دوباره اشکاش سرازیر نشه. برو مادر، برو به کارات برس که فردا صبح بزنیم بیرون. بیشتر از این که از ذوقش خوشحال بشم دلم گرفت. دلم واسه آرزوها و رویاهای چال شدش گرفت. واسه اون اشکی که بعد از چندین سال چکید روی گونه‌ش و 1000 برابر بیشتر از قطره اشکای من توش درد داشت. اون روز با حرفای مادرم دلم یکم آروم گرفت و دل خوش کردم به طبیبی که مادرم از دستای شفابخشش میگفت. تا صبح تو رخت خواب از این پهلو به اون پهلو شدم و فکر کردم به این که اگه راستی بچم نشه چی به سرم میاد. یه صدای شومی ته مغزم داد زد، همونی که سر خاله گل چهره بیچاره اومد. یه هوا آوردن سرشو تا آخر عمرش نشست و نگاشون کرد. کفری سرمو تکون دادم تا این افکارشون دود بشن برن هوا. تا هوا روشن بشه 1000 بار از خواب پریدم و تو رخت خواب نشستم و شیطون رو لعنت کردم. دمدمای صبح بود که با تن و بدنی خسته از بدخوابی شب گذشته از رخت خواب دل کندم. نگاهی به صورت مظلوم همایون تو خواب انداختم. بی هوا یاد شب قبل افتادم که چقدر باهاش کلنجار رفتم. تا راضی شد بدون حضورش برم واسه ثبت نام و تهش فقط به خاطر اینکه گفتم میخوام با مادرم برم تا محیط دانشگاه رو ببینه کوتاه اومد. پیراهن سرمه‌ای رنگمو از کمد کشیدم بیرون و همراه با جوراب شلواری نازکم تنم کردم. روبروی آینه شمدون روی تاقچه وایسادم و زل زدم به صورتم. چشمام پف کرده و صورتم رنگ پریده بود. دستی به کمربند پهن پیراهن کلوشم کشیدم و زیر لب سمسمه کردم. حسابی آب رفتی دختر. چرا حواست به خودت نیست؟ موهای بلند خرماییمو دورم ریختم و سنجاق سر ظریفی سمت چپ موهام نشوندم. و کیف نسبتم بزرگی که تمام دار و ندارم توش بود و روی دوشم انداختم و نوک پا از پله‌ها سرازیر شدم. مادرم لقمه صبونه به دست جلوی ایوون خونه منتظرم وایساده بود. چشمم که به کت و دامن کرم رنگی تو تنش افتاد، لبخند نشست رو لبم. کم پیش می اومد مادرم رنگ روشن بپوشه و چشماش از ذوق بخنده. اون حتی روز عروسیمم کرم تنش نکرده بود. و سالیان سال بود این کت و دامن تو کمدش خاک می‌خورد. میتونستم بفهمم چقدر خوشحاله و تمام این ذوقش واسه رسیدن من به رویام بود. اون روز دوتایی رفتیم دانشگاه و من ثبت نام کردم. محیط باز و فارغ از حرف و سخنش واسم عجیب و غریب بود. اینکه دختر و پسرها بدون هیچ ترس و واهمه‌ای دست دسته روی میز و صندلی‌ها نشسته بودن و حرف می‌زدن و گهگاهی صدای خنده‌های از ته دلشون فضا رو پر می‌کرد. واسم عجیب بود چون تو خونه ما تا یکم پشت لب پسرا سبز می‌شد و دخترها اقرس می‌شدن، صف بازی کردنشون از هم سوا می‌شد. و اگه زبونم لال دختر و پسر سن و سال داری با هم تنها می‌شدن، به قول خانم جون نفر سومی که وارد اون جمع می‌شد بی برو برگشت شیطون بود. و تشت رسوایشون از بالا پشت بوم محل میافتاد کف حیاط و کل محله رو خبر می‌کرد. نگاهم مات موهای رنگ شده دختر جوونی بود که دامن کوتاهی پشت کرده بود و شونه به شونه پسر خوشتیپی
روی نیمکت زیر سایه درخت چنار نشسته بودن که مادرم سوغلمه‌ای به پهلوم زد. میبینی تو رو خدا، زندگی این جماعت تومنی 2000 با ماها فرق داره. تو اون خراب شده اصلا انگار قرار نیست آدماش عوض بشن. انگار گیر کردیم تو 100 سال پیش. موندم ناله و نفرین به جون کی بکنم که منو گرفتار اون خونه کرد. والا آقام که دیگه 7 کفن پوسونده تا حالا. و خدا رو خوش نمیاد بخوام تن مرده رو تو گول بلرزونم. ولی اگه به زور دست منو نمیذاشت دست این منصور، این همه سال گردنم نمیگرفت زیر ساتور مادر از خدا بی خبرش. تل خندیدم و دستای خشک و زبرشو تو دستم گرفتم. بهش فکر نکن مامان گلبانو. دیگه هر چی بوده گذشته. نگاهشو از دختر مورنگی گرفت و سر زد تو چشمام. آره گذشته. و مهم اینه که تونستم تو این شرایط یه همچین دختری بار بیارم. برق نگاهش و ذوق چشماش چیزی نبود که بشه با 4 خط نوشته نشونش داد. مادرم کم حرف بود و خیلی کم پیش می اومد سفره دلشو پیشم باز کنه. ولی همون گهگداریم که سر درد و دلش باز می شد، کینه و نفرتو میتونستم از تو نگاهش بخونم. کینه و نفرت عمیقی که هیچ وقت تو کتم نرفت که فقط واسه ناسازگاری با خانم جون باشه. اما اون روز وقتی تو حیاط دانشگاه باهاش حرف می زدم، دیگه خبری از برق کینه‌ای تو چشماش نبود. اون روز بعد از دانشگاه رفتیم مطب طبیبی که میگفت فرنگ درس خونده و کارش خیلی درسته. در و دیوار تازه رنگ شده این مطب پر بود از عکس مادرای خوش‌چهره‌ای که یا داشتن به بچه‌هاشون شیر میدادن یا نوزادشون رو صفر بغل گرفته بودن. طبیب مرد مسنی بود که موهای کم پشت و جوگندمی سرش رو از پشت بسته بود. تنها بدون حضور مادرم وارد اتاق شدم و روبروش نشستم. و از ترس هم براش گفتم. از اینکه یکی از خاله هام بچه‌ش نشده و سرش هوا آوردن گفتم و بغض گلومو گرفت. همونجور که با اخمایی در هم از پس عینک شیشه گردش نگاه میکرد، خودنویس تو دستش رو میز انداخت. اگه هیچ وقت بچت نشه چی کار میکنی؟ با حرف رک و بی پرده‌اش عرق سرد نشست روی تنم و شوکه نگاش کردم و بعد از منومن کردن گفتم خدا نکنه. اخماشو غلیظ‌تر کرد. جواب منو بده دختر. چی کار میکنی؟ اگه این خاله از سر تبو بیارن شبونه سم میخوری و خلاص. تون صداش که بالا بود بغضم و تا مرز شکستن میرسوند. مظلوم نگاش کردم و انگشتامو به بازی گرفتم. نمیدونم، ولی من طاقتشو ندارم. نمیتونم این خالم بشینم و نگاشون کنم. من عاشق شوهرمم. پوزخند تلخی زد و به پشتی صندلیش تکیه داد. دختر جون، تو این دنیا میلیون ها زن وجود داره که عاشق شوهراشونن و هر کدوم یه چیزی سرشون میاد. یکی خیانت، یکی مرگ زود هنگام، یکی هم عین تو. میخوام ببینم تو با این سر و وضع که معلومه سواداری و از خانواده مرفعی هستی، چرا باید واسه همچین چیزی که هنوزم ازش مطمئن نیستی عذاب بگیری؟ عین برق گرفته ها نگاش میکردم. اونقدری ذهنم پریشون بود که منظورش رو نفهمم و عین آدمای مست و گیج فقط نگاش کنم. وقتی دستمال پارچه‌ای گلدوزی شده ای رو سمتم گرفت، تازه فهمیدم صورتم خیس اشک شده. خجالت زده دستمال ازش گرفتم و اشکامو پاک کردم. عینکش رو از رو چشماش برداشت و چشمای رنگ روشن و ریزش که خستگی ازشون میبارید رو با 2 انگشتش فشار داد. حرف من اینه دختر جون، زن مرغ نیست که فقط به خاطر تخم گذاشتنش ارزش داشته باشه. تو با این ترس تو نگاهت به همه اجازه میدی قد یه مرغ رو حساب کنن. با صدای گرفته لب زدم. آخه زندگی من 1-2 نکیر و منکر بالا سرش وای نستاده که. خندید و خم شد روی میزش. به همون نکیر و منکرها هم تو اجازه دخالت میدی؟ ببین من نمایانت کردم، نمیدونم مشکل جدیه یا نه، ولی این ترس تو نگاهت حالمو بد کرد. اونم واسه چیزی که مطمئن نیستی. دماغمو به صدا بالا کشیدم و دستمال پارچه‌ای گلدوزی شده‌اش رو تو چنگم فشار دادم. آقای طبیب، شما زن نیستی حال الان منو بفهمی. زن نیستی بفهمی وقتی ترس مادر نشدن نشسته تو دلت و عکسای مادر فرزندی دیگرون رو میبینی چه حالی بهت دست میده. لبخند مهربونی زد که هیچ سنخیتی با اون صورت جدیش نداشت. زن نیستم، ولی مرد که هستم. من اگه یه زمانی سن تو بودم و میفهمیدم قرار نیست پدر بشم، این تو خودم رو نمیباختم. من ارزشم بیشتر از اونیه که بترسم که آیا شریک زندگیم منو واسه بچه بخواد یا نخواد. بی حرف نگاش کردم. دیگه نه اشک میریختم نه فیلم میکردم. فقط سعی داشتم حرفای طبیبو تو سرم حلاجی کنم. حالا هم برو بشین حسابی فکر کن. اگه بازم حست همین بود ماه دیگه بعد از ماهانت بیا تا معاینت کنم. زورکی لبخند زدم و از روی صندلی پا شدم. انگار که مسخ نگاه سنگین و صدای پرتحکمش شده بودم.
وقتی ازش خداحافظی کردم و از اتاقی زدم بیرون، دستمال پارچه‌ایش هنوز تو چنگم بود و صداش تو سرم تاب می‌خورد. مادرم هل زده از کنار زنی که شکم برآمده‌ای داشت بلند شد و دوید سمتم. چی شد مادر؟ چی گفت؟ دستشو گرفتم و کشوندم سمت خیابون. یه حال غریبی داشتم. نه که بگم حرفای طبیب حسابی رو مستر گذاشت و از این رو به اون رو شدم. نه. ولی دیگه خبری از اون ترس و نگرانی چند دقیقه پیش نبود. حرفایی که نیاز داشتم همایون بهم بزنه از زبون یه مرد غریبه شنیده بودم. اونقدر ذهنم درگیر بود که دلم نمیخواست برگردم به اون خونه. به زور مادرم رو راضی کردم که ناهارو توی ساندویچی کنار خیابون بخوریم. تا اون روز نه من نه مادرم هیچ کدوممون بدون حضور هیچ مردی بیرون از خونه ناهار نخورده بودیم. و این بچه‌ای که واسه بار اول خوراکی مورد علاقه‌شو بهش داده باشن به ساندویچم گاز می‌زدم. حال مادرم از منم بهتر بود. اینو از پرحرفی و لبخند ملیح رو لباش می‌فهمیدم. نه مغازه ساندویچی که رفته بودیم جای آنچنان مجللی بود، نه مزه ساندویچش تنگی به دل می‌زد. ولی واسه ما دو نفری که تو کل عمرمون یه بارم تنهایی بیرون غذا نخورده بودیم، خوشمزه ترین غذای دنیا بود. جوری که طعمش سالیان سال زیر دندونم مونده بود و هر وقت دو تا زن گوشه مغازه ساندویچ فروشی می‌دیدم، یاد اون روزو خلوت با مادرم توی ذهنم زنده می‌شد. با صدای اذان مسجد سر خیابون، مادرم ته مونده ساندویچش رو توی سینی انداخت و چنگی به صورتش زد. خدا مرگم بده. الاناست که آقا تو جمیل از کارگاه برگردن. بیاد و ببینه سر ظهر خونه نیستم، قیامت به پا میکنه. و اگه به گوش مادرش برسه همه کاسه کوزه ها سر تو خالی میشه. به ترس تو چشماش خندیدم و از جام بلند شدم. شاید اگه منم هنوز دختر خونه آقام بودم و وقتی سر ظهر پشت میز ساندویچی نشسته بودم و ته مونده نون ساندویچم رو سب میزدم، صدای اذان میپیچید تو گوشم، قد مادرم میترسیدم و مو به تنم سیخ میشد. ولی حالا دیگه من زن همایون بودم و انگار که این لقب بهم دل و جرأتی میداد که هیچ کدوم از زن و دخترای این خونه نداشتن. هولکی بساطمون رو جمع کردیم و اتومبیل گره کردیم و برگشتیم خونه. مادرم با تمام ابهت و زرنگیش ترسیده بود و دستپاچه دم خونه عمه ازم خداحافظی کرد. نمیدونم حرفای طبیب چه دل و جرأتی ریخته بود تو سرم که هیچ نگران عکس‌العمل عمه نبودم و با دلی خجسته وارد خونه شدم. سفره نهار هنوز پهن بود و عمه و منیژه و همایون دورش نشسته بودن و این نشون میداد مدت زیادی منتظرم مونده بودن. چشمم که به اخمایی در همه عمه افتاد، انگار تمام دل و جرأتم دود شد رفت هوا. علیک سلام خانم ددری. اوقور بخیر. چه عجب یادتون افتاد خونه زندگی داری. دستپاچه سلام کردم و همایون ابروهاشو بالا انداخت که چیزی نگم. مادر بذار پاش باز بشه به خونه، بعد شروع کن به غر زدن. عمه پشتش مینازک کرد. بسه کم طرفداریشو بکن. این بچه اول برادرزاده منه، بعد زن تو. دلم میسوزه که غر میزنم. خوش ندارم پشتش حرف باشه. همایون چشماشو رو هم فشار داد و نفسشو با حرص داد بیرون. تهمینه. برو رختاتو عوض کن، سر راه ترشی هم بیار. از خدا خواسته دویدم سمت اتاق و هولکی رختامو عوض کردم. بعدم پاتون کردم سمت مطبخ و ظرف ترشی رو برداشتم. اما هنوزم زیر لب غر میزد و همایون دلخور نگام میکرد. لبخند خجلی زدم و کنارش نشستم. عمه کاسه آبگوشتی پر کرد و جلوم گذاشت. خیر سرم، امروز آبگوشت شتر بار گذاشتم. یکم جون بگیری. چه میدونستم لنگ ظهر برمیگردی. تکه نون خشک زدم و همونجور که کاسه آبگوشت رو به لبم نزدیک میکردم خندیدم. دست درد نکنه عمه. اتفاقا خیلی گرسنم بود. گره اخمای عمه با هورت عمیقی که با آبگوشت زدم شلتر شد. ولی همایون هنوز دلخور نگاه میکرد. جوری که انگار از نگاهم خونده بود معدم تا خرخره پره. ولی جرأت ندارم دم بزنم. و این نگاه دلخور و خیره همایون دلشوره مینداخت به دلم. و گلایه‌های عمه‌ای که تمومی نداشت. تا نهار بخوریم و سفره رو جمع کنیم، عمه یه بند به جونم غر زد که زن باید قبل از آقاش خونه باشه و اجاق خونش وقت اذان ظهر شعله بندازه. تو سرم جنگ به پا بود بین حرفای عمه و طبیب عیونی فرنگ درس خونده‌ای که حس می‌کردم اصلاً مرد نیست. حتی همایونی که به قول مادرم تو منی 2000 با مردای اون خونه فرق داشتم، اون ریختی حرف نمیزد. تو عمرم ندیده بودم مردی اینجوری پشت سنی در بیاد که خیال میکنه ناقصه و آبستن نمیشه. من کاملترین و بهترین مردی که تو زندگیم دیده بودم همایون بود. کسی که با تموم سواد و شعورش وقتی دیر میرسیدم خونه سگرمهاشو در هم میکرد و چپ چپ نگاه میکرد. هولکی ظرفای ناهار رو شستم و پر کشیدم سمت اتاقم که همایون وسطش دراز کشیده بود و ساعدش رو روی چشماش گذاشته بود.
در اتاق پشت سرم بستم و دستی به موهای بلندم کشیدم و کنارش نشستم. نفسای نامنظمش نشون میداد بیداره، اما خودشو زده بود به خواب. دلی که پر بود از دلهره و اضطراب رو به دریا زدم و آروم لب زدم. همایون، ازم دلخوری؟ ببخشید که دیر اومدم، ولی نمیدونی که امروز چی کار کردم آخه. وقتی کنجکاو دستشو از تو چشماش برداشت، هنوز زخماش در هم بود. ذوق زده لبخند زدم. بعد از دانشگاه مادرم آوردم ساندویچی سر میدون. همایون، نمیدونی چه ذوقی میکرد. گره اخماش که بی هوا باز شد، نفهمیدم واسه خاطر حقیقتی بود که کف دستش گذاشته بودم یا کاری که واسه مادرم کرده بودم. نگفتی اگه آقات بفهمه سرشو میذاره لب ایوون؟ لبخند تلخی زدم. آخه از صبح خیلی ذوق داشت. اصلا نگار یه آدم دیگه شده بود. دیگه نه اخماش در هم بود نه نگاهش خم داشت. همایون، مادرم امروز کت و دامن کرمیشو تنش کرده بود. باورت میشه؟ کاش بودی و میدیدی چه جوری با ولب اون ساندویچ بدمزه گاز میزد و میخندید. همایون نیمخیز شد و روبروم نشست. تهمینه جان، میدونم دلت واسش میسوزه، ولی این کارات خطرناکه. میدونی که آقات خوشش نمیاد و اگه به گوشش برسه قوقا به پا میکنه. بی خیال شونه‌ای بالا انداختم. یه بار که 1000 بار نمیشه. لااقل تا عمر دارم خنده های امروزش یادم نمیره. مات و مبهوت نگام کرد. نمیدونم نم اشک بود تو چشماش یا برق شادی، ولی هر چی که بود یه حسی بهم داد که انگار همایون از این کارم خوشش اومده. از اینکه پامو از چارچوبای دستسازی خانم جون و بقیه اهالی این خونه گذاشتم بیرون و سعی میکنم جور دیگه‌ای زندگی کنم. اون روز به همایون نگفتم علاوه بر دانشگاه مطب طبیبم رفتیم. دلم نمیخواست بدونه. یه جورایی انگار به غرورم بر میخورد. از که همایون رفت چاپخونه دستمال پارچه‌ای طبیبو شستم و تا زدم و گذاشتم تو بخچه لباسام تا ماه بعدی که واسه معاینه رفتم بهش پس بدم. 2 هفته مونده بود به شروع کلاسای دانشگاه و من تمام مدت باقی مونده رو سعی کردم دور و بر عمه بپلکم و کمک دستش باشم تا دلش صاف بشه با دانشگاه رفتنم. اون روزا درگیر خونه تکونی بودیم تا گرد و خاک خونه رو بیرون کنیم و در و پنجره ها رو ببندیم. با حرص به جون لکه‌ای روی شیشه ایوون افتاده بودم و لجوجانه سعی در پاک کردنش داشتم که منیژه لب تاقچه نشست. میگم زنده داشت. دانشگاه چه ریختیه؟ قشنگه. نسرین میگه اونجا همش کثافتکاریه. بی خیال لکه‌ای روی شیشه شدم و سر زدم بهش. ته چهره همایون داشت، با این تفاوت که رنگ چشماش تیره بود و 3 سالی هم از من کوچیک‌تر بود. خندیدم. کثافتکاری هر جایی میتونه باشه. فرقی نداره دانشگاه باشه یا کوچه و خیابون. وقتی زل زد تو چشمام حس کردم ته نگاهش حسرت نشسته. یادمه وقتی من وارد دبیرستان شدم مینا به اجبار عمه سبیده ترک تحصیل کرد و منیشه به دلخواه خودش بی خیال درس و مشق شد. تهمینه. کاش منم درسمو ادامه میدادم. اون موقع خر بودم حالیم نبود. فکر میکردم شوهر میکنم خوشبخت میشم. البته مینا هم کم تقصیر نداشت. اون هی گفت ما که آخرش باید کهنه بشوریم، چه کاری این همه زحمت بکشیم. تل خندیدم و کنارش نشستم. خوب یادم بود روزایی رو که زمزمه ازدواج منیشه بود و داشت جواد پیچی تو خونه. روزایی که جواد سرکشی که بی‌شباهت به مادرم نبود خونه رو روی سرش گذاشته بود که دلم نمیخواد از این فامیل زن بگیرم. و وقتی دید حرف حساب هیچ جوره تو کت این جماعت نمیره، شبونه از خونه رفت و ما موندیم و یه دست نوشته خداحافظی. درسته که جواد میلی به این وسط نداشت، ولی ترک تحصیل منیشه درست همون روزایی که خانم جون یه بند از عروسیشون حرف میزد نشون میداد که بیمیل بهش نیست. و وقتی جواد رفت تا مدت‌ها تو خودش بود و کم حرفتر از همیشه شده بود. دستمو دور گردنش حلقه کردم. اگه بخوای دوباره میتونی شروع کنی. خودم هم کمکت میکنم. غمگین خندید. آخه اصلا من از درس خوندن خوشم نمیاد. فقط دوست دارم دانشگاهو ببینم. زل زدم تو چشماش که خجالت زده نگاهش رو ازم گرفت. میدونستم ته دلش چه خبره. درست از روزی که اسمش با جواد ما افتاد سر زبونا و جواد دست رد به سینه این وسط زد، دیگه هیچ خواستگاری در خونه عمه رو نزد. و مادرم همیشه غصه می‌خورد که مبادا یه روزی منیژه آهی پشت جواد بکشه و زندگیش به خاک سیاه بشینه. دستشو تو دستم گرفتم. خب حالا درس خوندن دوست نداری؟ میتونیم اون کاری رو بکنیم که دوست داری. مثلا همین بافتنی که ماشاءالله از عمه هم بهتر بلدی. گیج نگام کرد و من با ذوق ادامه دادم. میتونی ببافی بدی مغازه‌ها بفروشن یا به دخترای محل یاد بدی و حق و زحمه بگیری. مغموم نگام کرد. خانم جون چی تهمینه؟ گیسامو میبره اگه بفهمه. هرسی چشمامو رو هم فشار دادم و نفسمو حبس کردم.
منیژه، مهم حاجی و مادرتن. آخه چه دخلی به خانم جون داره؟ میدونستم اگه صدام به گوش کسی برسه حرفام با 2 پیاله پیاز داغ اضافه کف دست خانم جونه. ولی دلم به حالش میسوخت. دلم به حال تک تک زن و دخترای اون خونه میسوخت. اون روز با بدبختی تونستم ترس از خانم جونو از دل منیژه کنار بزنم و راضیش کنم چند تا کاموا بخره و شروع کنه به بافتن. و راضی کردن عمه و حاجی رو انداختم گردن همایون. پا تو راه آسونی نذاشته بودم، ولی حمایتای همایون شیرم میکرد. همین که با هر حرفی که میزدم چشماش ستاره بارون میشد و میخندید و کمکم میکرد، نشون میداد اونم بدش نمیاد از این کارا. پاییز که از راه رسید واسه اولین بار نشستم روی صندلیای دانشگاه و محو ابهت زن خوش سیمایی شدم که با ادا و اطوار خاص خودش بالای کلاس نشسته بود و درس میداد. تا ظهر دانشگاه بودم و نیم ساعت مونده به اذان میدویدم سمت خیابون تا اتومبیل کرایه کنم و برگردم خونه. گاهی سر راه دم مغازه خرازی خانم مشرقی پیاده میشدم و لیست خرید منیژه رو تهیه میکردم و باقی راهو پیاده گس میکردم تا خونه. حالا هوای دانشگاه حسابی رو مستر گذاشته بود، جوری که دیگه نه غرغرای عمه به دلم خشم مینداخت، نه طعنه کنایه‌های صنمو و نسرین رو مستر داشت. نصف روز سر کلاس بودم و نصف دیگه‌اش ذهنم پر میکشید سمتش. من تازه با جماعتی آشنا شده بودم که انگار 1000 سال نوری با آدمای این خونه فاصله داشتن. جماعتی که وقتی دور هم میشستن نه خبری از غیبت و بدگویی این و اون بود، نه زدن زیرا به یه بیگناه. گاهی اونقدر کنار هم کلاسیان بهم خوش میگذشت که دلم نمیخواست برگردم به اون خونه. و اگه به خاطر همایون نبود شاید همون روز کذایی قید همه چیزو میزدم و میرفتم. اوایل زمستون بود. شال دست بافم و دور صورتم پیچیده بودم و با احتیاط روی برفای پا خورده و سفت شده قدم برمی‌داشتم. جمعیت زیادی کنار خیابون واسه تاکسی گرفتن صف بسته بودن. بی‌حوصله و کلافه دستای یخ بستم و جلوی دهنم گرفتم و ها کردم. تا چش کار میکرد خیابون برف گرفته بود و خلوت سر ظهر. دختر جوونی که بغل دستم وایساده بود این پا اون پا میکرد و زیر لب غر میزد به جون اونی که باعث شده بود کلاس تا این ساعت کش بیاد. گرسنه و تشنه ذهنم پی عمه و همایون بود. همیشه سعی میکردم قبل از ظهر خودمو به خونه برسونم، ولی اون روز خسته و کوفته بی خیال صف شدم و پیاده راه افتادم سمت خونه. اون جمعیتی که چشم انتظار اتومبیل واسه کرایه کردن بودن اونقدر زیاد بودن که اگرم اتومبیلی گیر می اومد نوبت من نرسه. از سرمایه زیاد بود یا دلهوره که اشک از گوشه چشمم میچکید. بعد از 2 ساعت پیاده راه رفتم با پاهای سر شده و کفش و شلوار گلی رسیدم در خونه. در حیاتی رو که همیشه خدا نیمه باز بود و با پام هل دادم تا به خودم زحمت در آوردن دستامو از تو جیب کاپشنم ندم. جز آدم برفی بدقواری که گوشه باغچه با چشمای دکمه‌ای سر زده بود بهم، هیچ کسی تو حیاط نبود. چرخوندم دنبال پیکان همایون. ازش دلگیر بودم که چرا تو این شرایط نیومده سراغم. و وقتی از سری از اتومبیلش ندیدم دلنگرانیم بیشتر شد. از ترس زمین خوردن راهمو کج کردم سمت خونه خانم جون و دستمو به دیوار گرفتم تا برسم به خونه خودمون. دستای یخ زدم از برخورد با آجرای دیوار گز میکرد. نمیدونم کار خدا بود یا قسمت و تقدیر که درست همون روزی که سرما رخنه کرده بود به جونم همایون گرفتار خرابی اتومبیلش بشه و من تموم راهو تا خونه پیاده گز کنم و از ترس زمین خوردن پناه ببرم به دیوار خونه کسی که سعی داشت دونه بدونه دیوارای زندگی نوپام رو آوار کنه رو سرم. اون روز وقتی با احتیاط از کنار دیوار قدم برمی داشتم صدای پرناز و افاده نسرین که به گوشم خورد جفت پاهام میخ شد به زمین. خانم جون چی بگم آخه؟ تو فقط یک کلام بگو که خاطرشو میخوای. دختر این همه منومن کردن نداره که. چی تو صدای خانم جون بود که رعشه به تنم مینداخت. تنمو چسبوندم به دیوار سرد تا مبادا سایم از پس پنجره بیفته تو خونه. آخه خانم جون همایون دیگه زن داره. حرف زدن من به چه کاری میاد؟ شنیدن اسم همایون تو اون شرایط و از زبون نسرین وقتی روبروی خانم جون وایساده بود عین تیر خلاصی بود واسم. خانم جون پرتحکم داد زد. تو کاریت نباشه. فقط میخوام ببینم اون قدری خاطرشو میخوای که بشی زن دومش. نسرین صداش از ذوق میلرزید. یعنی چی خانم جون؟ یعنی همایونم خاطر منو میخواد؟ چرا نخواد؟ دختر به این با کمالاتی 1000 الله اکبر مشکلی هم نداری که. همایون از خداشم باشه تو رو بگیره. زن اولش که ارزش نشد بچه براش بیاره. چرا تا اون لحظه‌ای که خانم جون رکوبی پرده دردم و کف دست نسرین نذاشته بود پاک فراموشم شده بود همه چیز.
چرا اونقدری درگیر درس و دانشگاه و کمک منیشه شدم که یادم بره یه جایی کار زندگی میلنگه. پاهم سوز شد، ولی از هر دندونام رو هم فشار دادم و به دیوار سر چنگ زدم تا از پا در نیام. خانم جون، یعنی چون تحمین بچهش نمیشه میخوای منو بگیری واسه همایون؟ من خیال کردم خودش منو خواسته. از وقاحت نسرین و بی‌معرفتی خانم جون تمام وجودم پر از خشم شده بود و بدنم میلرزید. اونقدر حالم خراب بود که وای نستم ببینم ته حرفاشون به کجا ختم میشه. با هرس باتون کردم سمت خونه و بی توجه به لیس خوردنای پی در پیم از پله‌های ایوون دویدم بالا. انگار که عمه گوش به زنگ پشت در نشسته بود و تا صدای پامو شنید هرسی در رو باز کرد. چی تو نگاهش دیدم که بغضم ترکید. نگرانی و مهر مادریش که همیشه یه خدا هرس زندگیمو میخورد و من گوشم بدهکار نبود، یا اصلا چیزی تو نگاهش نبود و من اونقدر دلم پر بود که به اولین شونه‌ای که رسیدم پناه بردم بهش واسه زار زدن. کیفمو روی ایوون انداختم و بی هوا بغلش کردم. دستاش از شوک رو هوا مونده بود، ولی من بی توجه بهش زار میزدم. ترسیده تنمو از آغوشش بیرون کشید. یا فاطمه زهرا، چیت شده دختر؟ جنی شدی؟ چرا همچین میکنی؟ توی این 4 ماهی که پام به دانشگاه باز شده بود زیاد سختی کشیده بودم. حرف و حدیث زنم و اختر و خانم جون که هر از گاهی از گوشه و کنار به گوشم میخورد واسم قوزه بالا قوز بود. سعی میکردم همونجور که درسمو میخونم واسه همایون کم نذارم و به زندگیم برسم که مبادا تهش بشه همونی که خانم جون میگفت. همونجور که حقیق میزدم زور زدم تو چشمای ریزش. ترسیده نگاهش رو انداخت روی خونه خانم جون. بگمونم که خیال کرد اتفاق بدی واسه مادر پیرش افتاده که اونجوری هر زده تکونم داد. خانم جون چی دختر؟ یالا حرف بزن، جون به سرم کردی. نفس عمیقی کشیدم تا بغضمو فرو بخورم. میخواد نسرین رو بگیره واسه همایون تا واسش بچه بیاره. عمه طلعت مات و مبهوت نگام کرد و من ناچار وارد خونه شدم. طول کشید تا به خودش بیاد و بتونه حرفامو حذف کنه. اونقدری که من 15 تا پله بلند تا اتاقه که بالا خونه رو 2 تا یکی رفته بودم بالا و شال گردن و کاپشنمو پرت کرده بودم رو رخت خوابا که عمه با هر سر اتاقو 4 تاق باز کرد. چی میگی تو؟ این حرفا رو از کجا آوردی؟ غمزده نگاش کردم. صورتش از هر سرخ شده بود و دستاش میلرزید. همین الان از پشت پنجره اتاقش رد میشدم که شنیدم داشت زیر زبون نسرین رو میکشید ببینه راضیه یا نه. اونم که از خودش عمه طلعت نفسش رو هرسی بیرون داد و کنار در نشست. ناامید نگاش کردم. عین تمام وقتایی که دلش غم داشت آرنجشو روی زانوی تا شدش گذاشت و صورتشو با دست پوشون. چقدر بهت گفتم دختر بشین تو خونه به زندگیت برس. این درس و مشقا واسه نون آب نمیشه. به خرجت نرفت که نرفت. حالا خوبت شد؟ خوشت میاد دختر اختر بیاد بشه سوگلی شوهرت؟ لب ورچیدم و مظلوم لب زدم. عمه، آخه هنوز که چیزی معلوم نیست. ناراحت سری تکون داد. از بس بی فکری دیگه. چقدر به این همایون گفتم بیا ببریمش پیش یه طبیب خوب، مگه گوش کرد؟ گفت بذار یکم زمان بگذره ببینیم خدا چی میخواد. آهی کشیدم و زانوهامو تو بغل گرفتم. عمه، تو رو خدا نذار خانم جون این کارو باهام کنه. همین ماه میرم پیش یه طبیب خوب. عمه که دستشو گذاشت سر زانوشو از جاش بلند شد. مستصل نگاش کردم. کجا میری عمه؟ بدون اینکه نگام کنه راه افتاد سمت پله‌ها. برم ببینم چی تو سر این زن میگذره. در اتاق که با شدت به هم کوبیده شد، زانوهامو محکم‌تر تو بغل گرفتم و به اشکام اجازه باریدن دادم. حالم خراب بود. عین آدمی که تو قشنگترین روزای زندگیش درست زمانی که حس میکنه همه چیز سر جای خودشه و سایه نگاه خدا افتاده رو زندگیش، یهو همه چی آوار میشه رو سرش. تا آخر شب تو اتاق موندم و هیچ کسی سراغی ازم نگرفت. چشمم از شدت گریه باز نمیشد و سرم سنگین بود که همایون شوکه در اتاقو باز کرد. چی شده تهمینه؟ منیشه میگه نه واسه نهار اومدی پایین، نه واسه شام. حالا چون من نبودم باید خودتو به کشتن بدی؟ سرمو که از روی زانوهام بلند کردم و نگاهش به چشمای پف کرد و بیرمقم افتاد. دستش شل شد و دستگیره در رو رها کرد. یا خدا، چت شده؟ چی میگفتم بهش؟ میگفتم خانم جون میخواد واسه زن دوم بگیره. آخه چرا یه نفر باید به خودش اجازه همچین کاری رو بده؟ اخماشو در هم کرد و کنارم نشست. تهمینه، چی شده؟ یه حرفی بزن عزیزم. سر زدم تو عصبی چشماش. چجوری میشد یه مرد بالغ 25 ساله رو مجبور به همچین کاری کرد؟ با صدای گرفته‌ای لب زدم. خانم جون میخواد واسه زن دوم بگیره.
چند لحظه شوکه نگام کرد و بعد با صدای بلند شروع کرد به خندیدن. اونقدر خندید که صورتش کبود شد و من دلخور چشم دوخته بودم بهش. نگاهش که به نگاه دلخورم افتاد، خندشو به زور جمع کرد و دستمو تو دستش گرفت. واسه خاطر این 4 دبه آبگوره پر کردیم. مگه شهر هرت عزیزم. ناراحت دستمو از تو دستش کشیدم بیرون. از این زن همه کاری برمیاد همایون. زیرکی نگام کرد و شیطون خندید. حالا نگفته کیو میخواد واسم بگیره؟ برعکس همیشه که با شوخیای وقت و بی وقتش ریسه میرفتم، اخمامو در هم کردم. نسرین به زور خندش رو کنترل کرد. خب عروس خانومم که 100% بله رو میده. سرد و دلخور نگاش کردم تا خنده و شوخی رو بی خیال بشه. دستشو دور گردنم حلقه کرد و کشیدم توی بغلش. آخه عزیز دلم، مگه بچه بازیه؟ تو منو چی فرض کردی؟ اونقدری نامردم که بشینم تا بقیه واسه زندگیم تصمیم بگیرن؟ بغض کرده سرمو تو سینش فرو کردم. میترسم همایون، میترسم راستی بچم نشه. زبون تو گاز بگیر دختر، مگه دست خودته؟ من 4 بچه میخوام پشت سر هم، همچین یه جوری که از شیطنتاشون 4 ستون این خونه بلرزه. وقتی حرف میزد چنان لبخند شیرین نقش بسته بود رو لباش که شیرینیش مزه تلخ دهنمو عوض میکرد. اما تهمینه جان، بیا و قبول کن بریم پیش یه طبیب خوب تا من یه چیزی داشته باشم واسه کوتاه کردن نطق خانم جون. درسته که همایون حرف از مردونگی و شجاعت میزد، ولی زیاد سخت نبود فهمیدن این که اونم از خانم جون میترسه و میخواد با حرف طبیب دهنشو بسته نگه داره. اون شب قبول کردم که برم طبیب، چون چاره ای نداشتم. احساس عجز و ناتوانی یه جوری به ذهن و روحم غلبه کرده بود که به هر ریسمونی چنگ می‌زدم واسه پیدا کردن یه راه نجات. هنوز تن برهنم اسیر آغوش همایون بود و نگاهم به پنجره اتاق که طلوع کمجون خورشید رو قاب گرفته بود که صدای عمه رو از پشت در شنیدم. تهمینه، خوابی؟ یالا بیدار شو دختر. گوشامو تیز کردم ببینم درست میشنوم یا نه. آخه این وقت صبح عمه پشت در اتاق ما چی میخواست؟ تا آمدم به خودم بیام در اتاق بی هوا باز شد و نگاهم که به نگاه عمه افتاد دست باشه پتو رو تا خرخرم بالا کشیدم. انگار که خودش از کاری که کرده بود خجالت زده شد که همون جور که سرشو از لای در کرده بود تو اتاق چشماشو رو هم گذاشت. وا دختر، بیداری و جواب منو نمیدی؟ یالا حاضر شو، از زبید سراغی یه طبیب خوب گرفتم، باید زود بریم چون سرش خیلی شلوغه. بهزده از رفتار عجیبش لب زدم. الان میام. عمه که خیالش از بیدار شدنم راحت شد در و بست و من هرسی نفسمو بیرون دادم. همایون خواب 7 پادشاهو میدید و چکشم نمیگزید از اینکه در اتاقمون بی هوا باز میشه. کلافه از جان بلند شدم. شاید اگه اون روز حس نمی‌کردم کلاف زندگیم به مو رسیده، عمرن کوتاه نمی‌اومدم و نمی‌ذاشتم احدی واسه زندگیم تصمیم بگیره. ولی امان از ترس که رخنه بکنه به جون آدمیزاد، تن میده به هر خفتی. من عاشق بودم، عاشق زندگیم و همایون. زن وقتی عاشق میشه خیال میکنه باید با چنگ و دندون معشوقش رو حفظ کنه و نذاره پای هیچ بنی بشری به زندگیش باز شه. اما امان از روزی که به خودت بیای و ببینی تمام تلاشات بیفایده بوده. امان از روزی که یه نگاه به تصویر توی آینه بندازی و ببینی فرسنگ ها از چیزی که میخواستی آرزوت بوده دور شدی. اون روز همراه عمه رفتیم پیش طبیبی که آوازش کل شهر رو پر کرده بود و ما واسه دیدنش چند بار اتومبیل رو عوض کردیم و حتی ناشتاییمون رو توی راه خوردیم. روز تازه شروع شده بود که رسیدیم پشت در بسته مطبی که چند نفری قبل از ما پشتش صف کشیده بودن. ناخودآگاه نگاهم سر می‌خورد روی شکم زنای جوونی که توی صف ایستاده بودن. عمه با پیرزن بغل دستش گرم صحبت شده بود و من گیج از کمخوابی شب گذشته سرمو به دیوار سیمانی کوچه تکیه داده بودم. تو یه ساعتی که طول کشید تا در مطب باز بشه، عمه جیک و پوک زندگیمون رو ریخت رو دایره و تحویل پیرزن داد. پیرزن چادر سیاهش رو جلوتر کشید و زیر چشمی نگام کرد. هیچ غصه نخور مادر. این طبیب دستش شفاست. دختر من بعد از 2 سال آبستن شد. از روشن شدن چراغ دلم به دست پیرزن ریزه میزه تا کور شدنش به دست طبیب بد اخلاق و اخمو چیزی حدود 2 ساعت طول کشید. وقتی روی تخت دراز کشیدم و بدنمو وارسی کرد، عمه دست به کمر وسط اتاق وایساده بود. طبیب از مشکل آب و اجدادیم پرسید و عمه قبل از من ماجرای خاله گلچهره رو کف دستش گذاشت. با دستای لرزون لباسمو تنم کردم و طبیب با اخمایی در هم پشت میزش نشست. تا عمه خواسته هم باز کنه و چیزی بپرسه، طبیب نگاهش رو دوخت بهم.
اونقدری از ازدواجشون نگذشته که بتونم قطعی نظر بدم. ولی با توجه به مشکل موروثی که دارید، ممکنه یا دیر بچه دار بشید یا هرگز. واسه رسیدن دنیا به آخرش که حتما لازم نیست کوه‌ها را بیفتن و زمین به هم واکنه و آسمون به زمین بیاد و زمین بره هوا. دنیای من اون روزی که طبیب جلوی چشم عمه آب پاکی رو روی سرم ریخت به آخر رسید. دنیای کوچیک من یه چی داشت جز یه معشوقه قدیمی که از بچگی خاطرخواه چشاش شده بودم و رویای دانشگاه رفتن. دنیای من با اون حرفش به آخر رسید، چون تمام داشته هام از هم گرفته میشد. واسه همایون سر میگرفتن و من بیچاره از با در می اومدم با این اتفاق و دیگه دانشگاه رفتن ذره‌ای واسم ارزش نداشت. مغموم عزا گرفته شونه به شونه عمه‌ای که انگار صاحب عزاتر از من بود توی اتومبیل کرایه‌ای نشسته بودم. در حالی که دلم پر از دلهره بود که چی جواب همایونو بدم، عمه سرشو به شیشه اتومبیل تکیه داده بود و زیر لب غر میزد. چقدر گفتم عروس چله داری، بشین تو خونه، شگون نداره را بیفتی تو کوچه خیابون. به خرجت نرفت که نرفت. غمزده نگاهمو از صورت ناامیدش گرفتم. اونقدری خودمو باخته بودم که گاهی حتی به سرم میزد که نکنه عمه راست میگه. تا برسیم خونه من از دلهره رو در رو شدم با همایون و حرفای عمه 1000 بار مردم و زنده شدم. توی آستونه در حیاط که وایسادم، عمه بازومو چنگ زد. نری تمام حرفای طبیبو بذاری کف دست شوهرتا. مردا دلشون سسته. با اینجور حرفا ترس برشون میداره. بذار برم پیش 4 تا دعا نویس، شاید جادو جنبلت کردن خیر ندیده ها. بی حرف سر تکون دادم و پناه بردم به اتاقک بالا خونه. اون روز بی خیال دانشگاه رفتن شدم و کیس کردم کنج اتاق. توی چشم هم زدن عمه تمام ماجراها رو کف دست مادرم گذاشت و ظهر نشده صداشو از طبقه پایین شنیدم. حس یه آدم گناهکار رو داشتم. حس کسی که زندگی و خوشبختیش رو فدای آرزوهاش کرده. شاید دلیل این حسم رفتار اطرافیانم و حرفای عمه بود که عین خوره افتاده بود به جونم و داشت نابودم میکرد. مادرم هر چقدر سعی کرد با دلداری دادن آرومم کنه، فایده نداشت که نداشت. دل من دیگه با این چیزا گرم نمیشد. ظهر که همایون اومد واسه نهار نرفتم پایین. بگمونم عمه یه جوری مجابش کرده بود که سینی غذا به دست اومد سراغم. نگاهم که به صورتش افتاد دوباره بغض چنگ انداخت به گلوم. نبینم خانم دکترم بی خیال دانشگاه رفتن شده باشه ها. تلخ خندیدم و سعی کردم قطره اشکی که از گوشه چشمم چکید رو مخفی کنم. آخه وقت نشد بریم. با همه رفتیم پیش طبیب. در اتاق با پاش بست و کنارم نشست. نگاهم میخه لپه های رفته قیمه بود که همایون خندید. دستپخت من نشست. خوب شوهرش ندادی، وگرنه درست نشده پسش میدادن. خندیدم ولی ته دلم واسش سوخت، چون مطمئن بودم عمه با دیدن این لپه های رفته هفته ها تو سرش غر میزنه که جایی گرفتن میل و کامبا تو دستت بیاور دست من وایسا 4 تا چیز یاد بگیری شکم گرسنه شوهرت غذا میخواد، نه میل و کامبا. تهمینه جان چرا اینقدر گرفته ای؟ مادرم که میگفت طبیب گفته همه چیز رو به راهه، فقط شاید یکم طول بکشه. سعی کردم خودمو نبازم و دهنمو پر کنم از پلو و قیمه تا یکم وقت بخرم. واسه فکر کردم به جواب سوالش. من عاشق بودم، عاشق همایون. آدم عاشق همیشه ضعف داره در مقابل معشوقش و من ضعیف بلد نبودم چجوری دروغ به هم ببافم و همایون از دو زدن مردمک چشمام نفهمه چی به چی. زیر نگاه میخ شدهش لقمه‌مو قورت داد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.